سلام دوستان عزیز، همونطور که میدید ما هفته گذشته مهمون عزیزی بودیم از شهر اصفهان به نام آقای دانیال نامداری. ایشون تجربه نزدیک به مرگ عمیقی رو داشتن که برای ما اومدن رو بازگو کردنش و از اونجایی که سوالات پیرامون تجربهشون بسیار زیاد بود ما ازشون خواهش کردیم که مجدد در خدمتشون باشیم تا به صورت کاملتر به اون جاهایی که در تجربهشون در ویدیوی گذشته نپرداخته بودن اینجا بپردازن. من ازشون میخوام که شروع کنن. فقط قبل از اینکه بریم سراغ شروع و اصل ماجرا من یه نکته رو بگم. عزیزی از کشور آمریکا بابت هفته گذشته، یعنی ویدیوی هفته گذشته آقا دانیال، به صورت ناشناس لطف کردن و کمک کردن. آقا دانیال تونست 5 نفر از عزیزانی که تا الان مشرف نشده بودن به کربلا برن و این سفر عشق رو تجربه کنن و از همینجا ازشون ممنونیم. اگر کسی هست که دوست داره این کار انجام بده، یعنی بانی سفر کربلا بشه، میتونه داخل تلگرام به من پیام بده. من آیدیم رو اینجا زیرنویس میکنم، به من پیام بدید و در صورتی که به اصطلاح راضی بودید، رضایت داشتید، من وصلتون میکنم به خود آقا دانیال و ایشون مقدمات این کار خیر رو انجام میدن. زیاده گویی نمی کنم، بریم سراغ تجربه. فقط ازتون میخوام لایک ویدیو رو حتما انجام بدید. این لایک ویدیو باعث میشه این ویدیو خیلی بیشتر پیشنهاد داده بشه، افراد بیشتری بتونن این ویدیو رو ببینن و قطعا تاثیر میذاره دیگه. دانیال جان خوبی؟ سلام عزیزم، خوبی؟ خسته نباشی. قربان قربونت شما، خیلی عزیزم، ممنونم. فرد بشم. خب دانیال، ما شروع کنیم از مباحثی که حالا صبح با هم دیگه صحبت کرده بودیم بله در رابطه با جهنم و اون وادی که سیر داشتی. یه سری نکات بود که به من گفتی آقا جهنم از خود این دنیا شروع میشه. بله. میخوام ببینم که اصلا منظورت چیه، به چه صورته، یعنی چی جهنم از همین دنیا شروع میشه؟ این رو یه خورده برامون بازش کن تا طبقه به طبقه اون مواردی که توی جهنم طی کرده بودی رو با هم دیگه دوباره مرورش کنیم که ببینیم به چه صورت بوده. خب داداشم، این صحبت رو من خیلی سنگینه. من بازم معذرت خواهی میکنم اگه حالم بد شد یا ببین همون دستم یخ زده. خب اصلا مرورم و اتفاقا برام همیشه خیلی سنگینه و قبلش اینو بگم که بعد این تجاربی که من داشتم و یه بند خدایی بود، ما یه چکی به ما داد، من یه چکی بهش داده بودم. خب بعد قرار بود این پول بشه، من به عمدی اینو پول نکردم. خب این یه حرفی زد، گفت که من به خاطر دیدم بچه هیئتیه مثلا چیزه پیش خودم، میگفتم بابا اینا دولتیان، اینا بسیجیان، نمیدونم اینا وصلن حقوق بگیرن، من روی این حساب پول این بابا رو ندادم. خب بعد یه پیامی به من داده بود، گفت که حتی یادم پیامشه، گفت جوان تو آخرت خودتو خراب کردی و من اون پول که باید بهم میدادی و صرف یه کاری برای بچه‌م میشد، بیماریش میشد یا همین چیزی، من حل نمیدادم. خب بعد این تجربه رفتم پیداش کردم به یه سختی. آقا شا این چکی که ما باید بهش میدادیم، پولی که باید بهش میدادیم اون تایم حساب کردم، باید مثلا 6 تومن پولو من رو حساب 60-70 میلیون باید به این پول میدادم، رو حسابی که ارزشش بود به روز. فقط در همین حد بدون دیدم قبول نمیکنه، پولشو میخواد. گفتم ببین من پول ندارم بهت بدم، حلالم میکنی؟ گفت نه، حتما پولمو میخوام. و داداشم شاهد دنبالم بود. من سویچ ماشینمو در بردم،
گفتم ببین من این ماشین این سویچه بگیر، ماشینه بگیر، هر موقع هم خواستیم من میام به نامت میزنم. خب این اصلا شوکه شده بود، فکر میکرد دروغ میگم و من گریه میکردم. ای به داداشم میگم این چشه، این میگم مثلا چیزیش نیست، اونم نمیدونه چی به این بگه. آقا یه جوری شد که این از مالش گذشت کرد برای این کار. یعنی در این همین حد بگم که یه چکی که 4-5 میلیون 6 تومن پول بود داره دقیق، من با پاس میکردم و اثری که اونجا دیدم و اون عذابی که اونجا دیدم شامل من شده بود به حدی این عظیم، به حدی وحشتناک، ترسناک. اصلا هیچی نمیتونم در وصف بد بودنش بگم. خب حاضر بودم کل داراییمو بدم که این آقا منو حلال کنه. یعنی اینو بهت بگم وادی حق و ناس که اونجا یکی از وادیای مثلا عذاب الهیه و جایی که باید تقاص کارامون رو پس بدیم. اینا بهت بگم 99% ما آدم و هممون اونجا گیریم. اینو بهت بگم 99% مون اونجا گیریم. اون 1% هم دیگه کسایی که واقعا مخلصن، واقعا مخلصن، خیلی هم کم هستن. اینجوری بهت بگم. حالا اینکه لولش فرق داره که چه اندازه درگیر این حق و ناسه باشه، من خیلی درگیرش بودم. و اینکه گفتی از دنیا و گفتم این حالا یاد داشت کن، چون من گرم صحبت که میشم یکم حالم بد میشه، گفتم تو یاد من بیار. یعنی یاد که به من بگو که شروع کنم همون قسمت رو بگم. ببین این قسمت هایی که من دیدم مثل اینه که به شما بگیم یه دریا رو برو داخلش قواسی کن، تمام مرجان ها شد، ماهی ها رو یه دونه بیا بگو. اصلا یه چیز غیر ممکنیه. این چیزهای گناهایی که من خودم دوچارش بودم و باید تقاصیش پس میدادم و اینا رو دارم همونا رو اشاره میکنم بهش وگرنه زیاده. این که گفتی از دنیا بگو، من یه قسمتی رو با خانم حضرت زینب که بعضی ها گفته بودن چه جوریه که اون خانم تو جهنم بوده فلان بوده، من یه بار این کامنت ها رو خوندم، اصلا اینجوری نبود. مثل یه گوی عوالم در دستشون بود، اصلا هر جوری دوست داشتن به اراده میکردن حرکت میکرد. چجوری بهت بگم، ببین مسلطه بر اون محیط و اون زمان و عوالم بود. یه جوری انگار اصلا این گویا هستن که کره زمینه میچرخ، دیدی میدونی میچرخونیش چجوریه، همینجوری راه از سیر میکرد و به من جبران نشون میداد که ببین کارهایی که میدونستن اینا مفاهیم بود. بعضیا گفته بودن این چجوری فارسی صحبت میکردن اونجا، مثلا اون افراد نه اصلا کسی صحبت نمیکرد، همه اینا به صورت مفاهیم. همین بلا فاصله که تو ذهن من سوال پیش می اومد جوابشو گرفته بودن، اصلا لب و دهنی نبود که بخواد کلام و لهجه و گویشی در کار نبود، تمامش معنا بود. از تلپاتی هم به رد بود، خیلی سرعتش زیاد بود. اینه. ببین به من یه تیکه رو نشون دادم، من نسبت به پولم، به کلا وسیله هایی که میگرفتم، کلا به مال اموالی که داشتم خیلی حریص بودم. خب خیلی دوستشون داشتم. یعنی به من می اومدن میگفتن که تو ماشینتو بیشتر دوست داری، نمیدونم فلان موبایلتو بیشتر دوست داری، یا خدا رو تو دلم گفتم ماشینم خونم اینجوری. ببین به من نشون دادن یه قسمتی رو من دیدم، خدای ما رو ببخش. آقا ما همیشه چون پدر خانم من فوت کرده، من باغ رضوان سان زیاد میرفتیم، بعد به اونجا رو اول نشونه من دادم. دقیقاً جایی که من میرفتم فاتحه میخوندم و پیش خودم میگفتم مثلا مرگ برای همسایه مثلا هیچ موقع فکر اینا نمیکردم منم قراره یه روز اینجا باشم یا قراره هستم بمیرم. مرگ برای من هیچ معنایی نداشت. یعنی اصلا میگفتم خب من 100 سال دیگه 80 سال دیگه، اصلا درکی ازش نداشتم. همیشه اینو برای دیگران میدونستم. خب و به من نشون دادم دقیقاً جایی که من راه میرفتم قدم میذاشتم یه تیکه‌ای بود مال یادم مال افغانی ها بود، حتی سنگ قبراشون هم جوری بود که
زیاد مشخص نمون، اما پیدا بود اون عکس قدیمی افغانی بودن، اونا که گمنام بودن. اصلا کلا هر کی که اونجا خاک بود و اونجا را قشنگ یه تیکه برای من باز شد دیدم افراد، ببین بعضی از قبور اینجوری بود، افرادی عین چی بیاد بگم، مثل یه آدم که میکنن تو زغالا درش میارن اما لاغر و نحیف، پوست سیاه چروکیده، چشا ته کاسه، یه صورت فوق العاده لاغر، خیلی زشت، خیلی زشت، خیلی مثلا سیاه یا تاریکی از وجودش میبارید و این خیلی خشمگین بود، خیلی ناراحت بود، خیلی عصبی بود، خیلی درنده خوب بود. اونم به چی؟ کلا تو زندگیش آدم طمعکاری بود و به نسبت به پول و اموال دنیوی خودش خیلی حساس بود و اینو موظف کرده بودن که تو نگاه کن به جسم خدا، تو باید نگاه کنی و اون جسم من متوجه بودم این سالیان سال، بگم هزاران سال شاید، باید اونجا وای میساد جبران به اون جسد خودش نگاه میکرد. اون جسد من متوجه بودم که اول یه جای بدنش کرم افتاده بود، چرک میزد بیرون، حتی تو استخون پود شدنش باید میدید بعد دوباره از اول شروع میشد، یعنی باید همونجا میموند، باید نابودی یا فنای جسم خودش رو میدید. این برای چی بود؟ این برای این بود که ایشون غیر خودش، خوابش، استراحتش، یه بگم تفریحش، خورد و خوراکش، هر چیزی که اینجا لذت دنیا میداره به بدن تو لذت میده، هر چیزی به شدت حریص تو لذت های دنیوی و اینو جبران بهش گفته بودن تو باید فنای اون بدن نگاه کنی. اون اصلا برزخ براش تعریفی نداشت، یعنی اجازه اینو نداشت که حتی به بالاتر بره. اون باید در همون دنیا آواره میموند و میدید یک جسم خودشو، متلاش شدن خودشو میدید. ببین همه اینا رو که دارم میگم هر کدوم مثال دادم، خودم هم جزو همون بودم، اینجوری بهت بگم من خودم جزو همون بودم و مثل اینه که حتی اینجوری بگم خودم هم حتی میدیدم خودم، مثلا فکر کن اگه دور بینی خب خودم رو داشتم میدیدم که اون که داشت اون عمل رو انجام میداد، اون زندگی رو میکرد یا اون حرکت رو داشتن به سرش میآوردن و من داشتم حسش میکردم. یعنی اگه عذاب میکشید من باش عذاب میکشیدم، انگار کنارش بودم، انگار اصلا خود من بودم. در اینجوری میخوام بدون بگم اگه مثالی زدم در این رابطه کسی یا گفتم اینجوری بدون برای خودم کم و زیادش اتفاق افتاده. خب یکی رو قبور رو سر قبراشون اینا وای میسن، اگه توجه کنی و اینکه میگم من خودم اونجا یه سری قبرا رو میدید رفته بودم حسه بعدی پیدا میکردم به یه سری قبرا، حالم بعد میشد نمیدونم اصلا برش. بعد این به خاطر ببخشید به خاطر حضور اون ارواح خبیثیه که اونجا، اینا شرورایی هن، اونا لعنت شده هایی که اصلا اجازه بالا رفتن نداری، باید تو دنیا بمونه و ببینه. اینا به بدن خودشون خیلی اهمیت میدادن، شکم پرست بودن دیگه، بهت بگم شهوت رام بودن، خیلی به تیپ و قیافه و صورت خودشون فخر میفروختن، خیلی خودشیفته و مغرور متکبرانه راه میرفتن، کسی در حد خودشون نمیدون. اینا با فنای اون بدن یکی باید میدیدن. دوم یه سری افرادی بودن که تو آشنا من خیلی اقوام مثلا دوری که مردن، حتی میدونم قبراشون رفتن یا تشییع جنازه‌شون رفتن، من این آرام مثل که مثالی برام بزنم که متوجه بشم اون شخص رو برام رویت میکردن، یعنی که متوجه بشم اون شخصی که من میشناختم تو دنیا یه چیزایی ازش میدونستم مثلا اون خیلی با وجودش فرق داشت، با اصل مطلب فرق داشت. ببین من یه سری افرادی رو میدیدم اینا مردن، خب اینا دقیقا همین شکل همین قیافه، اما یکی این که هم سرگردون هم به سمت قبر خود بدن خودشون کشیده میشدن، هم به سمت خونه زندگیشون. ببین رو مثلا 10 سال مرده بود، خب این تو این 10 سال برای این 1000 سال گذشته بود، این میومد تو خونش. حتی اینجوری بهت بگم یه دونه خودکار، یه دونه خود نویسی که مال این بوده در این همین حد، یکی اونو ورش می‌داشت، یکی به یکی اینا مثلا میگوی مال مثلا بابات مال فلان اینو بگیر یادگاری، این عذاب میکشید، سرشون داد میکشید، جیغ میزد، عربده میزد و این صدا انسانی نداشت، این صدا تمامشون صدای حیوانی خودشون داشتن و
فشار عصبانیت داد، حتی میخواستن اونا رو برن بزنن. چرا دست به پول من زدی؟ چرا به خونه منو دست زدی؟ کی به تو گفته اصلا تو بخوای بیای دست به وسیله تو اتاق من اینجوری؟ یعنی به ماشین من کی گفته تو این کارو بکنی؟ چرا اینو دادین به اون؟ از این مثال از این صحبت ها اینا قش میکردن. فشار اینکه مالش حتی یکی بخواد دست بزنه حساس بوده. اکثرا هم مدارم میبینم حتی تو آشنا خانواده خودم رو گرفته تا یا روی یه دونه خشم ماشینش بیفته، بگاه کن یک دعوای درست حاضره تیکه تیکه بشه، بدنش نابود بشه، زخم به این تنش بخوره، اما به اون ماشینه یه خط نیفته. این افراد، ببین اینا رو میگم که هر کی بدونه اگه تو وجودت خب خداوندو، مهر خداوندو، وجود خداوندو، هر چیز معنویاتو، الهیاتو، هر چیزی ها بیشتر این کمتر از اون مالت، پولت، حساب بانکیت، چی بهت بگم، هر وسیله که داری دونستی بدون قطعا انقدر لول پایینی داری، انقدر اوضاع خراب پیدا میکنی که اصلا به تو اجازه نمیدن که تو برزخ بری. چرا که اینا لول به لول باید بری بالا تو جواب پس بدی. فعلا باید بمونی تو دنیا، تو تقاضا پس بدی. تو خیلی نسبت به اوضاع زندگیت، مالت، یارو ببین بچه‌شو خیلی دوست داشته شدید، در حدی که اصلا بوتش خداشون بچه بوده، نشونش میدادن. بچه دا نگاه کن بزرگ شده، نگاه کن الان مرده، برو جسمشو ببین فناشو ببین، قیافشو ببین چه جوری داره میتره که ازش مار و عقرب داره ازش میخواد. اینجوری بهت بگم من اینا تماما من میدیدم، یعنی نه که ببینم تمام این جنس و بعد از اینجوریه. آقا شایان من انگار با اینا زندگی کردم، خودم گرفتار این موضوع بودم. یه لحظه ببخشید. بله. و یه مسئله دیگه که بهت بگم، این ارواح‌های سرگردونی که به این وضعیت بودن، اینا تنها هم نبودن. یعنی از اون دیدی که من اول نگاه کردم، از اون بالا داشتم نگاه میکردم، اول فکر کردم دیدی مثلا خونه مورچه آرا دیدی چجوریه، تو هم میرن میان میلولن. من اول فکر کردم اینا مورچه‌اند، مگسن، چیزی هم. بعد توجه کردم این دیده من تیزتر شد، رفت دقیق تر شد، دیدم اینا یه سری موجوداتن که با هم فرق دارن، اما دو نوعن. یک از همین جنس افرادی که مردن و سرگردونن و شیاطین و ارواح و شیاطین. اون شیاطین جنسشون چجوری بود؟ خیلی متفاوت بود، خیلی زشت، خیلی بد بو، بد شکل، از بدنهاشون یه چیه مایه میریخ، اصلا قیافه هاشون خیلی ببین یه سوسکا یا یه مارمولک برو بگیرش از نزدیک اینا نگاش کن، دقیقا شبیه همینا و فوق‌العاده بدبو و گند. و اینا شعور داشتن، یعنی همدیگه را میفهمیدن، انگار یه چیزی بین هم تبادل میکردن، یعنی واحد یه کاری انجام میدادن. و اینا ببین اینا که دارم میگم، این شیاطین نسبت به ارواح سرگردون خیلی خیلی بیشتر بودن، اما اونا هم لابلا اینا بودن، اصلا مثل هم شده بودن یه جورایی، مثل بعضیشون به جنین نارس انسان اینجوری بودن، بعضی هاشون یکی مثلا چشتا، یکی دو ندا، یکی اصلا میخزید، خیلی زشت. بعد اینو ببین، من این که بهتون گفتم که من وقتی میرم رو پشت بون یا بخوام جایی بالا توی فضای واسم نماز بخونم، بیشتر میرم میفهمم اطرافم، یا بیرون میرم بدم یا برای اینه چون من حس میکنم وجود اینا رو اطراف آدم رو حس میکنم. تو بازار اینا خیلی زیادن، داخل مسجد فکر نکنی نماز میخونی اینا نیستن، اگه نماز بخونی میریزن دور و برات. شدیدم دیدم از سر پولشون با آدما بالا میرن، میچسبن به کمر، به سر، به همه جا همه کاری باید میکنم. ولی آقا شانس صدامو داری؟ تصویرم هست داداش؟ بله هستش. بله ببین خیلی بی‌ادبیه اینا. خب هر کدومشون رو یه رئیسی هم مثلا بین تو داشت، هر کدومشون یه رئیسی برای خودش داشت. و اینا
یه کار از زشتی با انسان هایی که سعی که مثلا قرآن بخونه، سعی که نماز بخونه، سعی که اصلا آدم خوبی باشه، یه جوری مثلا خونه بیاد بیرون، کار بدی نکنه، چشمش جایی بدی نیفته، اینا میچسبیدن بیشتر بهش. خب و اگه موفق میشدن، چون تو گوششون، من همیشه خودم چون اینا را دیدم تو حالات بدنی خودم همیشه میدونم، و حالا من اینجوری هم نمیدونم بقیه، این گوشه سمت چپ من تا شروع میشه افکار بدی میاد سراغم و داغ میشه، این سرم درد میگیره، حالت گرم و این سمتم حس میکنم، تا سری شروع میکنم یه ذکری یا لعنت میکنم شیطان را، خوب میشه. خب میدیدم در گوششون خس خس یه صدا فوق العاده وحشتناک و زشت و منزجر کننده ای داشت و اون شخص اینا را مثل یه آوایی تو ذهنش میچرخید، فهمی که صدا خودشه یا فکر خودشه، تأثیر روش میذاشت. نمازاشونو که اصلا نمیخونم، این من مادر خودم رو میدیدم که نمازا رو میخونه، هزار تا فکرش هزار جا هست، اصلا یه جوری بهش حمله کردن که هیچ متوجه نشه داره چیت دهنش داره در میاد میگه، اصلا نمیفهمید، فقط داشت مثل توتی تقلید میکرد، یه چیزی حفظ کرده بود، این مثلا حمد و سوره رو سجده‌ای که میرفت یه چیزی عادی شده بود براش، اما اونا اونا دلیلشن، اصلا بهش اجازه نمیدادن متمرکز شه اصلا. یعنی اینجوری بگم کسی که از خونه میره بیرون، خب اگه مدام ذکر نگه، مدام اینا رو لعنت نکنه، اینا میریزن دور و برش، از تو بازار فوق العاده زیاده. بی مجازی زندگی میکنم، یک بیمارستان هست، حالا آدرسش هم نمیدونم بگم نگم، چون یه سری داستان از همین منطقه سمت خونه زندگی خودم و اطرافیانم بود بیشتر میدیدم، حالا این چرا اینا رو میدیدم نمیدونم. حالا اگه تو دوست داشتی بگو کدوم منطقه هستی. بیمارستان میلاد شهرک ولی هست خونه من سمت اینجا. ببین اینجا بیمارا یه سرطانی هستن، خب بهت بگم یه موجودی من میدیدم، این بهت بگم 12 13 متر فقط وزنش، این وزن قد و قوارش بود. خب این رو این ساختمون این بالا این مرکز نشسته بود و بدنش از دستاش از همه جاشو کثافت. ببین فرض کن فضله داره، یه موجودی داره فضله میکنه، اما اون فضل رو آره دستش هم میگیره میریزه، یعنی میریزه رو زمین، میریزه رو آدم، اینجوری بهت بگم. و اینا تمامشون داخل این اتاق این مریضا بودن و هر کدومشون سعی میکرد که یه تأثیر رو مریض بذاره، یا حالا تو حالت احتضار بود خدایا، تو حالت زجر کشیدن بود، میخواست دعا کنه خدا شفاش بده حالشو خوب کنه، یا میومدن براش دعایی چیزی بخونن، قرآن چیزی بخونن، اینا شروع میکردن که یه ضربه به این بزنن، یا اینا از این کار دورش کنن، یا به هر حال یه تأثیری روش بذارن که از این فکر بیاد بیرون، میخواد جون بده بدون اینکه لام تا کام حتی فکرش نسبت به خدا بره، جون بده. و اینا هر کدوم موفق میشدن، اون یکی خنده و از قهقه میزد، فوق العاده صداش هنوز تو ذهن، اصلا من سمت این ورا نگاه نمی‌کنم، سمت این خونه نمیدونم دیگه، اصلا به این ساختمون میترسم نزدیک شم. خنده فوق العاده زشتی، قاه اصلا از اون حرکتی که آدما میکنن اون شاد میشن. ببین اینا رو من میدیدم، مثل چی میدیدم؟ مثل یه دوربینی که در عوالم بالا بهم اجازه داده شده بود که در ریزترین جزئیات رو برو ببین و خودت هم ببین، زندگی قبلت ببین، دور و بریات ببین اصلا چه جوری زندگی میکردی. ببین اگر قرار بوده تو بمیری مثلا اون تایم چه بلایی به سر تو میومده. خانواده رو مثلا میدیدم، فک و فامیلا رو میدیدم، همسایه ها رو میدیدم، همسایه مثلا یه همسایه ما داشتیم، ببین این رو عمدا میومد ماشینش رو پارک میکرد صاف جلو در یه خونه ای که میدونست اون بنده خدا که میخواد این خونه بیاد بیرون یه خانومیه دست فرمونش خوب نیست، خب این مثل این که بخواد اینا اذیتش کنه که تو مثلا تو آخه شأنیت زن بیاره پایین، میگه آخه زنم چه به پشت فرمونش هستن، تو بلد نیستی از تو کوچه بخوای بیای بیرون فلان، اینا اذیت میکرد، مدام اینا اذیت میکرد. با چی؟ با اینکه حواسم نی فلانه میزه صد راهی میشد. و اینو من میدیدم که اینا سوق میدن به سمتی که این کار رو انجام بده، اینا مجبورش میکردن و تا این حرکت انجام میداد اونو ذوق میکردن، میرقصیدن، بیادبیه، حتی میچسبیدن به بدنش، یه حرکت های زشتی
مثل تجاوز انجام میدادن. اصلا اینا رو من میدیدم نمیدونستم، خیلی خیلی وحشتناک. من از اون تجربه که دارم کلا جوری شده میگم میترسم بیرون برم یا فلان. یکی دلیلش اینه که پرسیده بودن تو باید بری دای حرف بزنی به باقیه، باید بگی آقا نمیشه، شما تا حالا جایی یه تجربه بعدی نداشتی که فوبیاشو بگیری حالت بد شه. من اصلا من بهم حس داده شده، من قشنگ اون حسا رو درک میکنم، یه جا سنگینی ها رو میفهمم، همش منزویم تو خونم. خیلی وحشتناک زندگی من. ببین که کاش این چیز، بعضی موقع میگم کاش این چیزا رو ندیده بودم، بعضی موقع میگم خوبه حالا دیدم، حالا که دیدم خب تغییرم کردم، مداومم که توبه داریم میکنیم فلان و بریم به دیگرانم بگیم. اما بیشتر برا خود من زجر آوره اصلا گفتن همینو، خیلی برام سنگین. خب یکی همین دانیال، شیاطین تو وجود داریم. بله ببین در رابطه با این شیاطین وقتی داشتی توضیح میدادی یه ذره بازش کنیم. تو کدوم مرحله بودی که داشتی این شیاطین رو میدیدی؟ اولین مرحله قبل اینکه بخوام اون رو تو اون وادی ببینم که بهت گفتم حیران و سرگردون تو صف بودن و اونا، ببین این قبل اون جریان. ببین من اصلا صحبتی که این صحبتی که اومدم کردم با شما، چیزایی که دیدم و دسته بندی تو ذهن خودم کردم. این که گفتم من هر کاری رو کردم، هر گناهی رو کردم، از قبل تمام گناه ها رو شامل میشه، خلاف که به اون صورت چیزی که عوام خیلی درگیرش نیست، اونو گناه نمیدونه، اون کوچکترین چیزا برام و گناه‌های خیلی بزرگی اونجا اصلا حسابات میکنن، چیزایی که خودت فکرش نمی‌کردی. حالا یکی بهش میرسم بگم چیه. قبل اینکه اصلا به اون وادی خودش یه چیز فوق العاده، اصلا من استرس دارم بخوام اونو برات تعریف کنم، اصلا وجودم به قرآن یخ کرده. میدونم اون اصلا چه جوری برم داخله، چون انگار دوباره با همون حالا دوباره تجربه کنم. خب قبلش اینا رو دیدم، یعنی اون خانم خدا بگم خیلی به من کمک کرد. خب که خودم و یکی این که بدونم اصلا چه خصلت و بعدی داشتم که پیش خودم فهم کردم وای چقدر خوبه، مثلا چقدر این حرکت که میزنم پیش خودم فهم کردم خیلی ارزش داره، در صورتی که اصلا هیچ ارزشی نداره، که هیچی، تازه باعث بدترین عذاب اون طرفه. تو دنیا پرستی، شهوت، هر نوع شهوتی، خوردنش، پوشیدنش، پول جمع کردنش. ببین کسایی که حتی دوتا ماشین داشتن، من همسایه همونو میدیدم و بعضی دوتا ماشین دارن، اینا هم شاملش بودن ها. اینجوری بهت بگم کسی که بی خود و بی جهت دوتا ماشین داشت، این یعنی خدا در ذات این نوع نگاه این نسبت به آفرینش، نسبت به هستی، نسبت به خداوند. ببین ما چیزی که داریم آقا، این نیست که بگم حالا بد داشتن ماشین و مال و اموال، اما در صورتی خوبه که تو اگر اونا رو داری یا نسبت به دیگران حس مسئولیت داشته باشی. اگر واقعا نمیتونی به یکی کمک کنی، دلت بلرزه، بشکنه، دلت بسوزه برای کسی که پیاده است. مثال اینجوری دارم بهت میزنم، بی تفاوت بودن به اطراف، مثل خود من اصلا برام مهم نبود. یکی به من میگه پول داری به من بدی، مثلا دستی من داشتم میمد سر کارم، میدید پول رو در میارم، میگه داری الکی، میگفتن نه من فلان فردا مثلا چک دارم. من از میدیدم این منو دارم شامل افرادی قرار میدن که ببین تو باید همین چیزهایی که داری جمع میکنید نسبت بهش حریصی، اینا باید عذابش رو بکشی. اصلا ببین فرصت فعلا به بالا اومدن نداری، بخوای بری تو برزخ جهنم. این دو تا هم فرق دارن. عوالم برزخ هم حق و ناس نسبت به خود اون جهنم یعنی یه لول بدتره. اون برزخ برای افراد خاکستریه، برای کسایی که خودمون میدونیم تو دنیا، تو اطرافیامون، تو جامعه آدمای خاکستری، آدم معمولیه، نمازش میخونه، کارش انجام میده، حق و ناس داره، مثل همه. میگم 90% اینه، 99% که میگم اینا کسایی که تو این وادی هستن. خب اما اونایی که واقعا طغیان میکنن، یعنی میدونه فلان، مثل خدا میدونه فلان چیز بده انجامش میده، خب پیش خودش میگه من اینجوری بودم. خب
میگفتم خب زنا داری میکنی، چرا یه سنگ نمیاد تو آسمون بخوره تو سر ما؟ چرا ما با ماشی تصادف نمیکنیم اگه گناه تو ما رمزون رفتی فلان کارو کردیم، چرا هیچیمون نشده؟ پیانی هیچی نیست بابا، برو ذاتی کار زندگی عشق حالتو بکن. اینا تموم آخوندا در آوردم. من خودم همینا رو میگفتم. متوجهی؟ آره داداش، این قسمتی که بهت گفتم یعنی اصلا انقدر لول اون افراد پایینه که دیدن فنای خودشو، جسمشو، خانواده‌شو، مال و اموالش، نابودیش براشون فوق‌العاده سخته. یعنی هر کی حتی خواست بدونه جزو این آدما هست یا نه، پیش خودش فکر کنه. خب من خودم همیشه همین کارا میکنم، با نفس خودم میجنگم. یعنی چی؟ میرم یه انگشتر میخرم، میرم یه چیزی میخرم که دوستش دارم، با عشق با سختی به دستش آوردم، ببینم دلش رو دارم مثلا الان افتاد گم شد، چه حسی پیدا میکنم؟ الان اصلا ماشین خورد تو دیوار ترکی، چه حسی پیدا میشینم؟ میزنم تو سرم، زار میزنم، میگم وای چرا اینجوری شد، گریه میافتم، یا سالها سال عذاب میکشم چرا فلان دیدی می مثلا من خب پول دادن بعدم میومد، یعنی میرفتم پول میدادم برای بیمه ماشین، میدادم برای کرایه خونه، هر چی، حالا بد میشد. اصلا از جنس پولو دوست داشتم، خود پول اصلا کار میکردم پول را جمع کنم، این پولو بذارم رو پولم، اگه یه دونه صفر حساب بانکیم کم میشد از ما میگرفتم. ببین اگه این چیزایی که تو دنیا داری نسبت به خداوند، نسبت به بزرگان، نسبت به هر چیز مقدسی، نسبت به اینا خیلی ارزشش بیشتره، شما بیشک جزو همه انسان ها هستین. این تجربه که به من نشون دادن دیگه. هر جوری دوست داره میتونه فکر کنه، هر جوری هم دوست داره قضاوت کنه. ببین من از روزی که اومدم توی برنامه داداش، حتی خیلی کسا بودن که دورانه بگم مدرسه زنگ دادن، منو پیدا کردن، فوش دادن، توهین کردن، مسخره کردم. به امام حسین قسم به خودت هم گفتم ذره برام اهمیت نداره، اگه اهمیت داشت اصلا رو به رو دوربین نمیمدم، چون من میدونم این فرصت کمه. اگه 5 سال پیش بود نمیگفتن. الان نمیدونم چرا میگم این فرصت کمه، به خاطر یه چیزی که تو سری قبلی تو اون برنامه که با هم داشتیم من اینو نگفتم. خب به خاطر این اومدم گفتم، به خاطر یه موضوعی که خیلی نزدیکه. به من تایمی ندادن که کیه، فقط میدونم خیلی نزدیکه و فرصت تو به دیگه تمومه بعد اون. حالا خب هر چی میرسیم میخواد به باشه این، میرسیم که به من این. اصلا نمیدونم چیه. فقط من کسی حالا ببین میریم اونجا رو تبر آره توضیح میدم که جلوتر اون بریم جریان که اینو بیشتر بازش کنیم، چون اگه الان بریم سراغش امکانش هست به یه سری نکات دیگه نتونیم بپردازیم. این داستان این دنیا بودش، اون احاطه ای که نسبت به محیط پیرامون خودت داشتی. خب حالا داداش ببخشید، جان اینو بهت بگم، این دنیا جدای از اون نبودا. ببین زندگی این دنیا، این عوالمی که مثلا کلا هستا، اینا به هم مربوطه. این فکر نکن دنیا جداست اونم جدا، نه. همینجا من یه بار دیدی بهت گفتم جهنم ما همینجا شروع میکنیم ببریم و خودمون جهنم اولش همینجا، همین دنیاست. اما افراد فوق العاده لول پایینو دیگه چجوری بهت بگم، کسایی که اصلا دنیا اینا رو تو فریب داده جوری که بوتشون خدا و قبلشون پول مال ثروت نمیدونم ماشین خونه، حتی زن و بچه. تو اگه زن و بچه تو بیشتر خدا دوست داشته باشی باید قلبت مریضه بری خودت درمان کنی. اینو جدی بهتون میگم. اینی که تو میگم توی نوعیه میگم به خود شما مثلا خطاب نمیکنم، یه موقع بیادبی نباشه اختیار داری. عزیزم. خب بریم سراغ مرحله بعد، وادی حق و ناس. صبح که داشتیم صحبت می کردیم در رابطه با وادی حق و ناس، یه سری توضیحاتی داشتی و به مثالهای متعددی رسیدی که این مثالها رو کامل درک کرده بودی. یعنی مثال میزدی یک شخصی رو که فلان شخص اومد فلان کار رو انجام داد و اون اثر وضعی که اون کارش گذاشته بود رو تو درک کرده بودی. دوست دارم بیشتر در رابطه با وادی حق و ناس بدونم این چجوریه، این وادی حق و ناس به چه صورت بود، دیدت نسبت بهش چجوری بود؟ آیا در وادی حق و ناس هم خانم حضرت زینب همراهت بود؟ چقدر طول کشید؟ تمام جزئیاتش رو اگر امکانش هست
تا جایی که میتونی. من میدونم برات خیلی سنگینه گفتنش، تا جایی که میتونی بگو که چه اتفاقی افتاد، به چه صورت بودش. یکی از سوالایی که خیلی مثلا من اینو بی‌ادبی دونه یعنی فوش به میدادم، خیلی بدترین بود که یکی بیاد اینو بگه مثلا حضرت زینب امام حسین در عمق اون تاریک یا جهنم بودن. نه خیر آقا، اینجوری نبود. مثالی میبینی اصلا مثال زدن غیبی که هست و حالا از بد روزگار خوب روزگار ما دیدیم که من برای خودم اینو نعمت میدونم، برای نفس خودم اینو عذاب میدونم. خب دیدن اینو مثل اینه که آقا شما بخوای از توی پنجره‌ای، خب بخوای از یه کوچه‌ای داری رد میشی، میدونی این کوچه میخوره تهش به یه اقیانوسی، میخوره به یه دنیای فوق‌العاده تمام نشدن یا بی انتهایی، و به تو میگن یه تیکه اینجا داری رد میشی، نگاه کن اونجا رو، نگاه کن این قسمت ها رو ببین، بیا بریم. و این دیدن این نبود که من بخوام همجوری سیر بکنم برا خودم، نه، من چیزایی که به خودم مربوط بود و دوچارش بودم و میدیدم. متوجه؟ من چیزایی که خودم انجام داده بودم و امثال منم اون کارا رو انجام داده بودم اونجا بودن. توهین به قرآن. ببین قرآن فکر نکنین یه این خود قرآن برای خود شخصیت داره. اگه بهش توهین می، من قرآن یه بار توی دعوایی زدم زمین، خب من اونجا ببین من خودم رو میدیدم و این دیدن خودم یعنی خودم دوباره داشتم عذاب میکشیدم، در صورتی که من داخل وادی حق و ناز نبودم، داشتم نگاه میکردم، اما این نگاه منظر اونم بود. اصلا نمیدونم میفهمید، متوجه میتونم بگم کسی سخت آقا ببین من داشتم نگاه میکردم، خب این نگاه همزمان اون خودم هم اونجا بودم، یعنی اونم همون آرا داشت میدید و تجربه میکرد و حس داشت. اگه اونجا عذاب میکشیدم به من بیننده که از دور دارم مثلا این منظره اگه فاصله میبینم، به منم انتقال داده میشد. وادی حق و ناس که میگم همه گیریم اونجا فوق، ببین وادی فوق العاده ترسناک. ببین از دور که نگاه، من اول دور نگاه کردم دیدم یه چیزی داره میچرخه. اول فکر کردم خب یه گرد بادی چیزی داره یه گرد باد مشکیه. بعد هرچی نزدیک تر شدیم، یعنی اون بی قربونش برم منو نزدیک میکرد که من اینا رو با وجودم درک کنم. و ببین ایشون کنار من بود، من میدونستم که کنار منه، اما من حس تنهایی داشتم. چرا که من تو اونجا قرار داشتم. ببینیم مثل اینه که تو همزادت خودت یه چیزی از وجود خودت توی اون وادی باشه و اصلا گفتنش خیلی سخته. چجوری متوجه بیننده کنم این صحبتو؟ سخته آقا. فقط آقا بدون من اینا رو داشتم میدیدم، اینجوری بگم من اینا رو داشتم میدیدم. خب نزدیک به یعنی تیکه به تیکه که نزدیک میشدیم، این گرد آبی که دیدم داره میچرخه و سیاهه و از یه بخار سیاه، یعنی یه دوده سیاهی که پر حرارتی داشتی بلند میشد که این جنس داشت، این جنسش رقیق بود، میچرخید در عین حال جون داشت، یعنی به یه چیزی انتقال میداد، ترس انتقال میداد، وحشت، استرس. اینکه این دود، این گرداب، این چیزی که داری داخلش میری به تو رحم نمیکنه. این اگه هم داخلش رفتی دیگه بیرون ازش نمیای، این به تو حرص خطر میداد، استرس، غم، اندوهگینی به منتقل میکرد. آقا من داخل اینا دیدم. خب آقا یه آب بخور، برو یه آب بخور، یه استراحتی داشته باش، یه گلویی هم تازه کن. ما اینجا تا آب میخوری ما یه لایک بگیریم از بچه ها، کسایی که دارن نگاه میکنن. به هر حال ویدیو سختی از اونجایی که تجربه گر وقتی شروع میکنه از تجربه خودش گفتن، به خصوص اگر اون تجربه منفی باشه، یک بار دیگه انگار اون تجربه رو داره زندگی میکنه و سنگین میشه، محیط اطراف سنگین میشه و ضعیف میشه در اون حالت بدنش. و با این سختی ها این ویدیوها ضبط میشه و باور کنید زدن یه دکمه لایک از سمت شما باعث میشه به ما کمک بشه این ویدیو پیشنهاد داده بشه توسط یوتیوب، ساجست بشه به اصطلاح.
و اون کاری که ما داریم انجام میدیم اثر بیشتری بذاره توی جامعه. و ممنون میشم که لایک میکنید، کامنت میذارید، سابسکرایب میکنید، حس خوب، انرژی خوب میفرستید. و دانیال اوکی؟ بهتری؟ بله بریم. خب بریم ادامهش. آقا من با یه سرعت خیلی زیادی و داخل این محیط شدم. خب و وقتی به خود اومدم که تو اون محیطم، ببین همون جا بودم، همون بالا بودم، اینجوری بهت بگم. خب 2 نفرم پشت سرم بود. این 2 نفر شبیه به انسان بودن اما آدم نبودن. خب مأمور بودن، همون مأمورایی که بهت گفتم اونجا بودن، دقیقاً اینا هم همونا بودن. اما خب هر کدومشون برای خودشون یه شخصیتی داشت، هر کدوم مسئول یه کار درسته شبیه به هم بودن اما پیدا بود با هم فرق دارن، هر کدوم هم یه کاری باید انجام بده. 2 تا کتف منو اینا میگرفتن و حرکت میدادن. خب ببین آقا شایان، تمام و کمال کارهایی که کرده بودم و ریز و درشتشون مثل این که داشتم یک به یکیشون رو دوباره اصلا در حال زندگی کردن بودن، اینا رو میدیدم و تماما منفی بود. دروغ، تهمت، مسخره کردن، بددهنی، پرخاشگری. بعد این ببین این پرخاشگری، خب این حس پرخاشگری ها خودش یه چیز زنده ایه. یعنی اینجوری مثال برات بزنم، تو محبت میکنی به یکی، خب مثلا در راستای اون محبت شما یه چیزی به یکی کادو میدی، خب محبت میگه تو قلبت نیست، تو دلت نیست، درسته؟ این پرخاشگری یا اون حس خوبه یا اون عشق اونجا خودش جداور خودش موضوعیت داره، وجود داره. خب یعنی من با اصل وجود خودم اونجا روبرو بودم و این خیلی سنگینه. ببین راه فراری دیگه نداری، من شرمندگیه، غم و اندوهه، فقط با حسرت بخوری. من حسرت میخوردم، خیلی خیلی پشیمون بودم اما خیلی میخواستم بگم منو ببخشیم، اشتباه کردم، جلوم بود، هیچ جوره تو نمیتونی زیرش بزنی. یعنی اون دیدن کارهای زشته، دیدن گناهایی که کردی تو چشت واضح همه میبینن، یعنی هیچ جوره ازش فرار نمیتونی بکنی، فقط میتونی خودت لعنت کنی. مرگ که نمیتونی از خود، من میدونستم این مرگ این الان اینجا مرگه که الان داخلشم دیگه تموم، نمیتونم بمیرم، اما آرزومون مرگ بود. یه آرزویی که تمام جهنمی آقا دارن یه چیزه، همونم مرگه و قبطه خوردن به خاک زیر پاشون. ببین اون خاک درسته، اصلا خاکش هم ببین خاک اینجا دنیا خب جامده، اون خاک هم جامده هم مایه است، از یه جوری اصلا نمیشه تعریف کرد. خب به اون تو حسرت اون، کاش اون بودی، کاش حداقل اون بودی که فقط بسوزی، دیگه شرمندگی نداشته باشی، دیگه بی حیثیتی نداشته باشی، دیگه اینقدر توبیخ نخوای بشی. و هر چی من گفتم خدایا من اینجا ببرین، یا مثلا میخواستم فرار کنم، اصلا از گناه خودت نمیتونی اونجا فرار کنی از صورت برزخیش، اونجا وجود داره. و ببین وجود داشتنش ها، اینو میخوام خوب ببین اشاره کردی، من الان میگم که گفتم اینا یاد من بنداز. ببین مثلا مثال برات بزنم، من خب نسبت به یه شخصی، خب یه داداشم، خب یه فکر بدی میکنم، اونو قضاوتش میکنم. خب این قضاوتی که من میکنم باعث میشه که من نوع رفتارم با اون تغییر کنم. خب حالا مثال برات بزنم، من تو زندگی با یه بنده خدایی نسبت، مثلا یکی گفته بود این کلاهبردارا دوزه، در صورتی که اینجور نبود. این اومده بود با من یه سلام علیکی گرم کرده بود، یا حالا احوال خوب، من به خاطر این دید با اون بد رفتاری کرده بودم، بعد رفتاری کنی تحویلش نگرفتم، بالا بهش نگاه کردم، گفته بودم تو بعد از تو که خودم همینجور بودم و خودم هم از اون بدتر بودم، اما مثلا می‌خواستم بگم من خیلی خوبم. اینا من کوچیکش کرده بودم با رفتارم و این اون روزی که پیش من اومده بود میخواست برگرده، فهمیده بود انگار یه جوری بعد با این برخورد شده، حالش گرفته شده بود، دپرس شده بود، تو فکر رفته بود و این پشت فرمون که نشسته بود بره سمت خونشون به خاطر اون رفتار زشتی که
من کرده بودم به خاطر قضاوت که خودم کرده بودم بهش انتقال داده بودم، این باعث شده بود اون روز تصادف کنه. یعنی بعد بزکی ناراحت شده بود که چرا فلانی که دادی روز مثلا اینجوری بود، چرا اینقدر به من برگشت، مثلا به من بی احترامی کرد یا به من برخورد، و این فشاری که روحی بهش اومده و باعث شده بود اصلا یه مشکلی براش پیش بیاد، تصادفی کنه، آسیبی ببینه. و من اونو میدیدم و فقط اون نبوده. ببین اون روز، خب اون روز این مقاش همه اینا رو برام باز میکردم، یعنی تا آخرین تمام گناه ها ما تو این دنیا اثرش هست. اینجوری که بگی فکر کنی تموم میشه و میره، اینجوری نیست. خب اون شخص اون ماشینی که ضربه دیده بود تازه مال خانومش بود، اون خانوم تازه بعد این تصادف کلی مشکل براش پیش اومده بود، خانوم مشکل براش پیش اومده بود، اعصابش خورد شده بود، ناراحتی کشیده بود، استرس کشیده بود، به خاطر اینکه حالا سرویس مدرسه بوده اون ماشین، تاثیرش رو بچه هم گذاشته و بچه هم تو ناراحتی دوتا تو سرش هم زده بودن. این تو سر یکی این بچه خورده و باعث شده بود تو مدرسه مثلا حس تو سری خوردگی پیدا کنه، بچه ها دیگه اذیتش کنه. واقعا همینجوری بود که بود. بعد من اینو میدیدم چرا اینو قضاوت کردی، اصلا به تو چه که این چی کار کرده بود، اصلا تو که خودت همه بدتری، چرا فلانی قضاوت میکنی، میگه تو کی هستی. حالا قضاوت باشه، این چه نوع رفتاری داری باشه، تو فکر کنی یه اخ به یکی بکنی، یه تمسخر به یکی کنی، یه گوشه چشم. میدونی آقا شایان چقدر تاثیر داره، ما نمیدونیم، خودمون نمیدونیم چه اتفاقی داریم تو دنیا رقم میزنیم. خیلی سخته اگه تو ببین اینا رو میگم، خیلی گناه ها سنگینیه، در صورتی که ما اصلا شده مثلا زنا برا ما دیگه تو این دور زمونه یه چیز عادیه که باز همشون بهت میگم اثر ورزشو نگاه تفکر تو ذهنت، تمسخر به تمسخری که نگاه کرده بودم، مسخرش کرده بودم، چرا تو این شکلی، چرا مدل بود فلانه، چرا لباست اینجوریه، اون خورد شده بود تو خودش، باعث شده بود عقده به وجود بیاد. این عقده باعث شده بود که به خودش و خانواده‌اش همه فشار بیاره، یه جوری بخواد خودش رو مطرح کنه و این عقده باعث شده به دیگران آسیب وارد کنه. متوجهی؟ 1000 نفر یعنی با یه تمسخر، با یه دید، با یه لبخند تمسخر آمیزی، با یه فوشی چی بگم، با یه قضاوتی تو ذهنت، تو داری یه سرنوشته یه امتی یا رقم میزنی، اونم به منفی. باید دونه بدون ببین من باید دونه بدون آقا شایان جواب اونا رو میدادم، جواب اون آقا رو باید میدادم، جواب خانومش رو باید میدادم، جواب پسرش رو باید میدادم، جواب تمام زندگی مالی که ازشون باز وضعیت مالیشون باعث شده و اختلاف هستن به خاطر همون تصادف، تو حقوقشون مشکل به وجود اومده بود، تو کرایه خونشون بعد دعواشون افتاده بود، اصلا به هر چیزی که بگم پیش اومده بود، همش من مقصر بودم. چرا؟ همین سلام برو اونجا بشین باشه برو همین در حدی که یه بی احترام به یارو کرده بودم، من باید جواب پس میدادم به یه هزار تا آدم باید جواب پس میدادم. و چه جوری جواب پس بدی؟ میگه باید جبرانش کنی. تو برای چی مثلا ماشینه که اینجوری شده تقصیر تو، ماشین ما رو درست کن. میگه ماشین، میگه فلان، چرا به من بی احترامی کردی؟ اصلا شرمندگی که داره و فقط میگی خدایا من کاش میمردم، اما مرگ در کانم و التماس میکردم به این دو نفر لام تا کام فقط سکوت، همینجوری هیچ بی رحم. یکی از اثراتی که بهت میگم وادی حق و ناس داره، ببین همه داخلش هم خب، اما برای بعضی یا هر کدوم آدما یه بیابونه بی انتهاییه. یعنی خداوند اینجوری من اینو درک کردم که این کهکشان، این وادی که فوق العاده عظیمه، اندازه 1000 تا منظومه شمسیه و برای هر یه دونه آدما یه اقیانوسی بیکرانی از تباهی، از بیابونی که خشک و برهوته، تشنگی داره، گشنگی داره، غم داره، آوارگی داره، تو فقط باید راه بری، فقط باید حسرت بکشی، فقط باید خجالت بکشی. همینجوری این چیزا جلو چشته داره، تمامی نداره، هی باشون درگیری، خودتو لعنت میکنی از سعدشون ببین الان من بخوام محکمه برم خب 1000 تا دلیل میارم و خودم دفاع میکنم. اونجا دفاعی نیست، اونجا تو به هیچ عنوان تو از خودت نمیتونی دفاع کنی، چرا که عیانه آشکار داره میبینی، همه چیزا داری میبینی.
خداوند اونجا حضور داشت تو اون وادی، برعکس جایی که کفار بودن خدا رو قبول نداشتن اونجا حضور داشت. چجوری حضور داشت؟ من وجودش رو حس می‌کردم، احاطه کاملش رو به اون محیط حس می‌کردم، مهربونیش رو حس می‌کردم، اما اصلا ارتباط باش نمیتونستم بگیرم. اما به من انتقال داده میشد، نه فقط به من، به تمام مردمی که اونجا گرفتارن، که که خداوندای قاضی، میبینی این قاضی که خیلی مهربونه، خب، و انگار بالا داره نگاه میکنه که خودت این مسئله رو باید خودت مثلا درست کنی، خودت کردی خودت درستش کن. این خودت درست کردنه چه جوریه؟ این که میگن یارو هزاران سال بر برزخ میمونه، میدونی برای چیه؟ برای اینکه من به یه شخصی ظلمی کردم، اون باید حتما بمیره، بیاد اونجا تازه تو وادی حق و ناز همدیگه رو ببینیم که بتونیم هم رضایت و اونجا کسی حلال نمیکنه. و اون یارو خودش انقدر گرفتاره، من میدیدم، من قشنگ میدیدم کسایی که همدیگه رو پیدا میکردن، یارو انقدر گرفتار بود که فقط حاضر بود به خاطر اون گناه کوچیک اون که تازه داره بهش رو میزنه تمام گناهاشو گردن بگیره. چرا که مثلا یه گوشه چشمی بعدی به این داشته، یه حرفی به این زده، میخواد خودشو نجات بده، کسی حلال نمیکنه. یعنی خدا به دادمون برسه. اونجا بودن لولشون با هم فرق، آوارگی یا بدبختی یا نوع مجازاتشون با هم فرق داشت. اینه نه آتیشی بود. ببین آتیشا عذابی که کسی عذاب بده تو اون وادی نبود، اما میدیدم بوی گند هست، بوی مردار هست، چاله هست، یه جایی در هست، یه سری آدم خاصی توشن، یه سری جا هست اصلا انگارا همینجوری پله پله میره در موقع اون سرزمین و تمام اونجا سرگردونه. اون غم من نمیدونم چجوری بگم. اون غم، ببین آقا شایان، من اونجا خودم رو میدیدم، تمام موه من، تمام ریشه من سفید بود، پوست من چروک شده بود، از فشار، از غم و استرس، از ناراحتی، از ترس که تازه وای قراره یه چیز بدتری غیر این سرمون بیا. حالا اون چی قیامته، اون چیه؟ فقط همه میدونن که این تمام ماجرانی وای به حالشون و فقط باید شرمندگی بکشی، دور خودت میچرخی، یکم میشینی. من میدیدم راه میرفتم تمومی نداره، اینا هم راه منو، همینجا هم راه من. ببین من از اینا که فاصله گرفتم، خب یعنی از اون فضا که فاصله گرفتم، اونم تازه به اجازه، یعنی تا همینجا که دیدی کافیه. خانم گفت مثلا خودش انگارا من این چیزا رو دیدی، عروسک خیمه شبازی رو دیدی، مثل یکی داره هم داشت منو هدایت میکرد به دیدن. یعنی ببین خب بیا اینم ببین، خب اینا دیدی اونم ببین. من اونجا اینا بهت بگم، من اونجا خودم و نابودی خودم و این پیر شدنی که فرض کن یه انسان 1000 سالشه و این 1000 سال درد کشیده، این 1000 سال قصه خورده، این 1000 سال مسخره شده، بهش توهین شده، خجالت کشیده، حسرت کشیده. اصلا همه اینا را جمع کن رو هم دیگه، تو ببین تو وجودم خودم خورد میشدم. این خورد اصلا واژه این نمیتونم براش، اون حسه نمیشه تعریف کرد. فقط خدا میگم، همیشه گفتم تا جایی که سعی میکنم کسی هم من نرنجه. یعنی انقدر اوضاع رو بد میدونم که خودم رو حبس کردم و اما میدونم که این راه چاره نیست. حبس کردن کار خوبی نی که من دارم میکنم. یعنی باید برم، به ناچارم آدم میره و میدونم به ناچار باز اون گناه رو دنیا آمده رو من انجام میدم. و با جالبه اینجا من میدونم هم دوباره همون گناهی که اونجا عذابشو کشیدم و دارم میکنم. یعنی وجود انسان انقدر ضعیفه. خودم میدونستم فلان چیز عذابشو کشیدم، دوباره همون کار انجام میدم. اما خب با این سری فقط یه فرقی داشت. ببین من برای هیچ کسی من قداستی ندارم، من هیچ آدم معنوی نیستم. میدونی چرا؟ چون من خودم میدونم جنس انسان، نفس انسان کثیفه، همون کارا رو باز انجام میدم. اما فقط یه فرق کردم، یه روزی نمیدونستم، الان میدونم. فقط توبه میکنم، سعی میکنم هی سجده طولانی برم و واقعا اگه کسی ها ناراحت کردم یا به خدا میگم خدایا اگه کسی هم حتی، چون میدونم کسایی هم که حق و ناسی گردنشون مثلا داشته باشی،
شاید خودت ندونی، بعد اونجا میفهم، یعنی قشنگ به رود میارم. هی میگم خدایا هر چی که میدونم و نمیدونم و ببخش، یا اگه کاری کردم کسی رو ناراحت کردم، از دست من رنجیده، هر نگاه من حتی رنجیده، خودت یه جوری با استغفاری که من میکنم یه جوری اونو رازش کن همینجا نکشه اون طرف. آقا اون نور، اون زیبایی، اون بهش، اون انسانای شریف و پاک، اون کسایی که پاک و طاهرن، اون کسی که بهشت و یارو طرف ول کرده بود، فقط ببینه، فقط چهرشه ببینه، به خود خداوندی خدا ارزششو نداره بخوای مال یکی رو بخوری. من مال میخوردم، من کلاهبرداری میکردیم از این و اون، اصلا برام مهم نه، با خودم هم مجاب میکردم یارو مثلا فلان دولت یا حقوقش بالاست، یارو نه بابا پول زیاده چیزیش نمیشه که حالا مثلا 5 میلیون 10 میلیون ازش ما بکنیم بریم، که اتفاق نمیفته، هیچیش نمیشه. آدم در به در که نبوده، اما خب یه مرامی داشتیم به در به در نزده، اما این نیستا. اینی فکر کنی تو میتونی به هر کسی که از نظر مالی هم قویه تو ظلم کنی؟ نه، هر اتفاقی شده یه نگاه تاثیر داره. یه خب مسئله بریم دیگه بود که تو اینکه این بازی گفتی یاد من بیاد، چی بود؟ اینکه گفتی یک نگاه تاثیر داره، در رابطه با یه خانومی صحبت کرده بودی که این خانوم ناخواسته کاری انجام داده بود که یه اثر موجی شکلی ایجاد کرده بود، یه اثر وضعی گذاشته بود و اثر وضعی ایجاد کرده بود. در رابطه با اون خانومم که مربوط میشد تا اونجا که یادم هست به همین وادی حق و ناس، در رابطه با اون خانومم به نظرم توضیح بده. بله، این آقا این شخصی بود که ببین این آدمه بهت بگم، حالا شاید با داستان بشه، والا ما نمیدونم چه جوری بگم، اما من یاره میگم برای من مهم نه، هر کی هرچی گفت. دیدی الان دوست پسر دوست دختری مد شده، هر کی با هر کی دوست میشه، هر کاری هم میکنه، بعدا میگن طوری که نیست با هم دوست. آقا عمل زنا بین دو نفر انجام بشه، این حالا میخواد دوست دخترت باشه، میخوای زنش برد هر چی، تو اون کار رو اگه شرعاً خلاف شرع انجام داده باشی، عمل زنا باشه، درگیرشی اونجا. یعنی قشنگ ببین پاد می نویسن و فقط انجامش نیست. ببین من ببین بعضیا حتی همون خانم حتی آقا خیلی بودن که درگیر زنا بودن، بعضی هاشون انسانایی بودن که اصلا خدا حتی شاید میترسیدن و اون کار انجام نمیدادن، و اما با چششون یعنی نگاه میکرد به یه زن تو خیابون، اینا پیش خودش تجسم میکرد که یه کاری مثلا داره میکنه. خب اینا پای نوشته بودن، همین یه نگاه، این نگاه گناه نهار پاش نوشته بودن. اون خانم که دارم میگم اوضاعش خیلی بد بود، این کسی بود که تو طول زندگیش با انواع و اقسام آدم‌ها دوست میشد و این دوستی سرانجامش کارای حالا یا مشروب خوری یا زنا، همه کاری مثلا تمام گناه‌ها صغیره و کبیره این انجام میداد. جالبه هم خدا رو قبول داشت و هم مثلا همه چی رو قبول داشت. خب این زنا که کرده بود آقا، این که بهت گفتم اثرشو میخوام ببین، همه اینا بدناشون کثافت میریزه، یعنی اینا لختن. اگه زن باشه اگه مرد باشه، به اون چیزی که تو دنیا بهش خیلی فرق فروخته به دیگران، مثلا موی خوبی خوشگلی داشته، نمیدونم چش زیبایی داشته، هر چی بدن خوبی داشته، به همون آویزونش میکنن. خب با میخ میزننش به یه ستونی آویزونش میکنن. خب و اون زنی که دارم بهت میگم که میخوام اینا واضح بگم چجوریه، ببین این زن خب زنایی که انجام داده و بدتر پاش نوشته شده بودن که از این خیلی، ببین کارهایی که خودش کرده بوده که کرده بود، خب اما به یه چیزایی اعتراف مثلا ناراحت بود که چرا اینو پا من نوشتین، خب اما باز نمیتونه ازش فرار کنه و درگیرش بود، خودش هم خودشو قضاوت میکرد، خودش هم خودش رحم میداد تو همه چی. خب اون کارایی بود که ببین این به خودش رسیده بود. ببین آقا و خانم هم نداشت همه، اما من یکیه دارم میگم، این خانمو دارم میگم، چون من چشم خیلی نسبت به این، چون مثلا دیگه شناختی روش داشتم بیشتر توجهم بهش جلب شد. این لخ بود، از مو آویزونش کرده بودن و از عورتش کثافت و چرک میریخت رو پایین، رو جایی که زیر همون ستون. خب و این چرک و خون و کثافت ها آقا
قل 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 میخورد، بعد تو این قل یه سری مارایی میمد بیرون، این میمد به این تنه، اینا نیشش میزدن و این بدنش عادی نبود، این بدن پر از آتش بود. یعنی دقیقاً چیزی که میتونم براش مثال بزنم که همونجا هم به همین مثلا تو ذهنم اومد که چقدر مثل گوله چیزه. این زغال مربع یارو دیدی مثلا، یا کلا زغال دیدی که رو قلیون میذاری تو خودش هی آتیشی تو داخلشه، این آتیش موج میزنه بیرون، نه داخلش یه آتیشی این شعله میکشه تو وجودش. اینجوری بود و بعد ببین مثل انسان بود، اما کپی میمون، یه میمون رو فرض کن، اما خب میدونی که این میمونی آدمه، عورتش پیداست، بدنش آتیش گرفته، تو کثافت داره دست و پا میزنه و یه چیزی میگه. ببین اینجا این به خودش میرسید و داخل خیمه این آرام تمام با به تمام چیزا که میگم با دیدن اینو انگار یه بار کلا با اون شخص ثانیه به ثانیه زندگی کردم. اینجوری بهت بگم انقدر یعنی من حسشون رو میفهمیدم، به چی دوست داشته و چه عادتی داشته، از چه رنگی خوشش میومده، از چه غذایی بعدش میومده، نمیدونم چه وسواسی، تمام اینا رو میفهمی با یه بار دیدن. همه همینطورن، یعنی اونجا کسی که بره، چه خودت به نسبت به دیگران چه دیگران نسبت به تو، تمام عیان، همه چیز عیان. این به خودش میرسید به خاطر حالا استایل یا اون شکل و قیافش که خیلی هم به خودش مغرور بود، تو خیابون که میمد اون لباسش اون حجابش حالا هر چی باعث میشد که طرف به یه دید جنسی نگاه به این بکنه. یعنی براش یه کیس جنسی بوده که چشمگیر بوده، هر کی میرفت رد میشده اینو میدیده. خب و میدیدم یه مردی دیدم تو از خونشون که میومده بیرون، این آقا یا یه کاسبی بوده. خب این کاسب سنش مثلا 50 ساله بوده، زن و بچه دار بوده، یه خانم فوق العاده ساده ای داشته، یه خانم زحمت کشه وفاداری که همش تو خونه به بچه ها مثلا میرسه، ساده. هیکله اون خانم دیگه با زایمان کرده بود، داغون شده بود، این از چشی این مرد افتاده بود. خب چش که افتاده، چش افتادن یعنی چی؟ یعنی پس به خاطر این زن فقط نه، به خاطر تمام زنایی بود که به خاطر کاسبیش تو محیط کارش اینا رو میده و این خانم یکی اونا بود. این خانم رد شده بود. ببین اون خانم اصلا با این آقا چش تو چش نشده بود، این فقط دیده بود استایل اینو، بدن اینو دیده بود و تو ذهنش گفته بود اگه مردم زن میگیرن پا بیادبیه، ما رفتیم مثلا گو گرفتیم و این میمد تو خونه نگاه، اون میمد تو ذهنش که ببین مردم چه زنایی میگیرن، چه زنایی اصلا هست و من چی انتخاب کردم. بعد آقا دیدش به اون زن بد میشد، اول اینکه دیدش بد میشد، بد اخلاقی میکرد، یکی اینکه زیاد کنارش نمیخوابید یا مثلا محبت اون زنان یه چشش نمیومد، مدام تحقیرش میکرد و این تحقیر رو تمسخر و بی‌اعتنایی نسبت به این زن به مرور زمان بگم، یعنی اون نگاه باعث شده بود بعد از 10-12 سال توی سن بالا با بچه طرف جدا بشه و چه اتفاقات فوق‌العاده بدی برای اون خانم افتاده بود، چقدر اون به مشقت سختی افتاده بود، چقدر تو سن بالا با اون بچه ها و میرفت سر کار و به چشی بهش نگاه وای که ببین این خانم جیغ میزد، نه فقط اون آقا، نه فقط اون خانم، همه کسایی که تو خیابون دیده بودن و صدا میزد و این جیغ، این اگه الان جیغشو برات تصور کنم، اگه تو دنیا یکی اون جیغو بزنه قشنگ همه کر میشن و جیغ با درد صدا میزد با اسم نالا، دستاشو اینجوری ها بدنش میلرزه، صدا میزد که کجای بیای منو حلال کن، اون یارو حالا تا بمیره تو رو ببینه، تو باید تو همون حالت باشی. و جالبه اینجا یه گناهی مثلا زنا که یه شخصی داره آقا، ببین این نیست که فقط همون باشه، تو با این 1000 عدد کسرت، این که میگم 1000 بعضی میگن آخه 1000 سال فلان 20 سال، نه آقا عدد کسرت اونجا زمان معنایی نداره، اصلا تو اونجا نمیدونی چقدر داره میگذره. فقط من یه جایی میدونستم مثلا 3000 سال گذشته، خب اما این تو ذهن من بود باز با این زمان الان فرق داره، نمیدونم چه چیزی باید بگم، فقط بدون زمانی نیست اما زمانی هم هست. اینجوری اون انسان اونجا میمونه تا فقط همون کیس بیاد حلالیت بگیره تموم شه، تازه عذاب دیگه شروع میشه. اینجوری نیست که تو خلاص بشی،
این که میگن شفیع باید داشته باشی، تو وادی حق و ناز اصلا نه اسمی از حضرت زینب میارم تو اینجا به توجه کنی. ببین خدا رو فقط یه نظاره گرمی دیدیم که اونم منتظره که خودت کار خودت این گرفتار خودت حل کنی. هیچ کی به تو نمیتونه کمک کنه، هیچ کسی به تو نمیتونه کمک کنه. اگر ببین من خب خودم حالا یک مثال بزنم، من یه جایی یه کاری کرده بودم و اونو توبه کرده بودم، خب توبه کرده بودم از اون کاری که کرد، به من نشون دادن گفتن تو فلان کارو کردی، اگه فلان کارو کرده بودی توبه نکرده بودی این بلا سرت میومد. حالا که توبه کردی از سرش نگاه کن تو دنیا چی کار کردی. یارو رو مثلا با ماشینم خب عمدن جلوی یه مسیری رو گرفته بودم که یه شخصی میخواسته بره سر کارش، بره به یه کاری برسه. این مانع شدن، این الکی مکسه، این اذیته، حالا هرچی باعث شده بود که من به این بده کارشم. یعنی ببین همین که تو وقت یکی بگیری، تو باعثی یکی رو معطلش کنی. وای به حال کسایی که توی ادارجات این آدم ها رو معطل خودشون میکنه الکی. به این مدیونی آقا، به این مدیونی ذره ثانیه آدم تو باید به جواب بری پس بدی، باید اونو پیداش کن تو اون دنیا، تو اون عوالم. تو چی جوری باید اونو پیدا کنی که وای به حالت اصلا میگه میشه. اگه خدا خودش کمک کنه یا رو نشونت بده اونجا پیداش کنی، تازه حلالی ازش گرفتن. حالا چه جوری بین هم به رد و بدل میشه این که بخوای حلالش کنی خدا میدونه. خیلی سخته اصلا اینجوری بهت بگم، فوق‌العاده سخت. یعنی به نظر من وادی حق و ناز وحشتناکترین وادیه و بدجورترین وادیه که نه خدای دیگه میتونه کمک. خودت کردی، خودت اونا رو میبینی، خودت قضاوت میکنی، خودت لعنت میکنی، خودت و خودت اون کارهایی که کردی دور برته. ببین و بعضیا براشون یه بیابون بی انتهاییه، اما بعد من که نگاه کردم دیدم نه، این بیابونایی که هر کی تو هم مثلا توش گرفتاره و بی کسی. ببین تو فکر کن رو کره زمین فقط خودت به دنیا، فقط خودت روی کره زمینی، چقدر درده که هیچکی نباشه حتی بخوای باش حرف بزنی. این دو نفری هم که میگم بعضی اینا رو میدیدن بعضی اینا نمیدیدن. یعنی بعضی اینقدر دیگه کسی بودن ول بودن برای خود همینجور فقط باید سرگردون باشی. خوابی در کار نبود، نه روز بود نه شب بود، نمیدونم نه آفتاب بود نه تاریکی بود، اصلا یه چیزی دوده سیاهی ها مثل خمیر، یه جنسی سفتی هم داشت میچرخید و این گناه بود، این گناه بود، این بو بود، این گناه بود، این فضای اونجا بود. یعنی تو استشمام بو برا زجر آوره. حالا بعضی ها بودن میگم تو طبقات دیگه فوق‌العاده بدتر، فوق‌العاده اوضاعشون خرابتر، بهش اشاره میکنه. توی گفتگویی که ما با هم دیگه داشتیم تا الان با دانیال، ما خب چند بار تا با هم دیگه صحبت کردیم، یه نکته بود که خیلی جالب بود من بهتون بگم در رابطه با تجربه گرهایی که تجربهشون حقیقی واقعیه. ببینید من اگر 1,000,000 بار دیگر با دانیال بشنم صحبت کنم، دقیقاً دانیال همین کلمات رو استفاده میکنه، از همین افعال استفاده میکنه، دقیقاً همون نقطه حالش بد میشه مکس میکنه و شروع میکنه حالا دوباره توضیح دادن. این یکی از نکاتی هستش که توی راستی آزمایی ما بهش توجه میکنیم. حالا اگر تجربه گری که به صورت دروغین داره میاد ارائه میکنه تجربهش رو، اگر نسبت به این فاکتور آگاهی هم داشته باشه باز هم نمیتونه. من ازتون خواهش میکنم توی تجربی که میبینید تو همین سطح اینترنت، یوتیوب، اینستاگرام، به این موضوع دقت کنید که یک تجربه گر وقتی داره تعریف میکنه تجربه خودش رو، میاد یک بار یک تجربه رو تعریف میکنه، یک بخشی از تجربه رو تعریف میکنه، یک بار دیگه هم میاد بهش اشاره میکنه، تو اون اشاره از کلمات دیگه‌ای داره استفاده میکنه، از یک نگاه دیگه داره اون تجربه رو تعریف میکنه. بهش شک کنید و بدونید که کذبه.
این دیدم زیاد شده، خیلی زیاد شده جدیدن و کانال های تجربه نزدیک به مرگ هم خیلی زیاد شدن و تجربه گرها به تبع خیلی زیاد شدن. خیلی عجیبه چون ما میگردیم، ما واقعا میگردیم عذاب میکشیم تا بتونیم یک تجربه گری که صحت داشته باشه رو پیدا کنیم. این یک نکته دوم در رابطه با وادی حق و ناس، وقتی دانیال داشت توضیح میداد اون محیطی رو که توضیح داد، اون خاکی که نه خاک بود، نه جامد بود، نه مایع بود، اون اثر که حالت دخان داشتش. ببینید من 2 سال پیش، سال 1402 آقای بهروز عظیمی رو دعوت کرده بودم برای مراسم سالگرد پدرم که بیان سخنرانی کنن توی یک جمع خانوادگی. تو راه برگشت که میخواستم برسونمشون، در رابطه همین وادی حق و ناس من شروع کردم ازشون سوال پرسیدن و دقیقاً آقای عظیمی چیزی رو که در رابطه با وادی حق و ناس توضیح دادن عین همون چیزی بود که دانیال داشت تعریف میکرد. حالا جالبه آقای عظیمی رو این رو توی مصاحبه هاشون عنوان نکردن، این رو به صورت شخصی بر من تعریف کرده بودن، خیلی کم بهش پرداختن، من تا اونجا که دیدم نبوده و به تبع دانیال هم نشنیده بوده. اینکه اینقدر شباهت داره این دوتا تجربه با هم دیگه خیلی برای من عجیبه، چون دقیقاً ایشون بر من تعریف می‌کردن، میگفتن آقا ما سالی که اونجا بودم برای من قابل شمارش نبود، دقیقاً اون چیزی که الان آقای دانیال داشت بر من توضیح میداد و قابل تحمله. عجیبه چون گاهن تجارب وقتی دارن از یک محیط صحبت میکنن تجربه گرها، ما میبینیم که تفاوت داره. من بارها این رو تعریف کردم، گفتم که آقا چرا محیط های تجربه گرها با هم دیگه متفاوته؟ مثلا طرف داره از بهشت صحبت میکنه، یکی میاد فوکوس میکنه از درخت هایی که دیده بوده، از اون پرنده هایی که دیده بوده، از اون رنگ هایی که دیده بوده. یکی میاد تعریف میکنه صرفا از اون آب عجیب و غریبی که اونجا حالا جاری بوده یا از قصرهایی که دیده بوده. این داره دروغ میگه، اون داره دروغ میگه. نه، اینها هر کدوم فوکوسشون جای دیگری بوده. یکی از همون درخت خوشش اومده بوده که حالا داره از اون درخت تعریف میکنه. یعنی نوع نگاه ها تأثیر میذاشته. توی این وادی حق و ناس چیزی نیستش که ما بگیم اینقدر المان ها و فاکتورها زیاده میتونه نگاه ها تغییر پیدا کنه. خب امیدوارم منظورم خوب رسونده باشم، چون یک نواختی محض تجربه گرها وقتی در رابطه باهاش صحبت میکنن عیناً یک چیز رو تعریف میکنن و این واقعا وحشتناکه. این وادی حق و ناس واقعا وحشتناکه. اینکه میگه آقا برسید به حساب خودتون قبل از اینکه ما به حسابتون برسیم، شوخی نیست، باور کنید شوخی نیست. این عجیب غریبه. حالا میرسیم به اونجایی که دانیال میگه که تازه آقا برسی، وقتی تازه نمونده. به حسابت برسی، اون اثری که تو دنیا گذاشته رو باید مجبوری که تماشا کنی. همون اثر ورزشه. یعنی ما اکثرا فکر میکنیم گناهی که کردیم تموم شد دیگه، توی زمان بود، آن تایم بود و گذشت رفت. نه، من یادم آقای زمانی قلعه همشهری آقا دانیال اینا تعریف میکرد، میگو بچه بودیم زدم تو گوشه یک بنده خدایی. اونجا به هم نشون دادن، تو 12 سالگی اونجا به هم نشون دادن که این بچه که سیلی خورده بوده از آقای زمانی قلعه بزرگ میشه، ازدواج میکنه. اون تأثیر سیلی توی زندگیش بوده و بچه خودش رو سر سفره سیلی زده بوده سالها بعد و آقای زمانی قلعه مجبور بوده اون سیلی رو نگاه کنه، عذاب اون سیلی رو بکشه.
و خیلی عجیبه. حالا یه نکته هم دانیال گفتش خیلی مهم بودیم، کسایی که تیز باشن متوجه میشن که آقا گفت وقت زیادی نمونده برای توبه، وقت زیادی نمونده، درهای توبه به زودی بسته میشه. این اولین نفری نیست که داره این حرفو میزنه، قطعا آخرین نفر هم نخواهد بود و من دوست دارم حالا بهش برسیم. قبل از اینکه بریم سراغ این موضوع یه سوالی خیلی ازت پرسیده شده بود دانیال در رابطه با وجود خداوند. خب دیدی دیگه داخل کامنت ها اومده بودن پرسن، حالا با مذاهب مختلف با ادیان مختلف اومدن سوال پرسیده بودن که آقا تو میگه حضرت زینب اونجا همه کاره بوده، پس نقش خدا چیه؟ امام حسین اونجا همه کاره بوده با یه نگاهش کن فیکون میکرده، پس نقش خدا چی بوده؟ شما مشرکید. چه پاسخی داری برای این؟ اینو میشه ما رو روشن کنی؟ یه آب بخور، یه آب بخور، یه ذره تا دانیال آب میخوره. لایک ویدیو یادتون نره، ضبط این ویدیوها کار سختیه. لایک این ویدیو خواهش میکنم یادتون نره. و بفرمایید. من یه حالتی میدونستم که بیام اینو بگم. خب و از من اینا تمام این گناه ریز و درشت رو انجام دادم، اینا رو دیدم یک به یک و سرش از آباشو کشیدم. خب من اینا رو بخوام یکی یکی بگم که یه قیانوس از اطلاعاته برای کسی که بخواد تلنگری باشه بخواد این همینا ببینه بفهمه یه دنیایی هست که باید جواب پس بدی، میره میگرده به مفاهیم قرآنی و ببینه خدا چی گفته، همون رو میره انجام میده. ما شاهدی هستیم، شاهده اینی هستیم، اما اینکه بخوایم تمام اینا رو بخوام برای یکی یکی برای بیننده واکنم، فیلم سینمایی که نیست که بخوای وقت دو بگذرونی، باید ازش درس بگیری، باید به فکر خودت باشی. اونجا تک و تنها آدم هیچ کی نداره. این تنهایی تو نمیتونی بفهمی تنهایی یعنی چه. تنهایی که 1000 سال تنها باشی یه جا اصلا خودش بدون اینکه کسی بخواد عذابت کنه درده. همینا کوچکترین این چیزا به تو باید تلنگری بزنه بری بگردی خودت بفهمی چی بعد چی درسته چه گناهی باید چی کار کرد برای که انجامش نداد. دنبال شاهد نباشن کسی بخواد یکی یکی توضیح بده برای تمام اینا رو. من یا خدا خیرش بده اون بنده خدا که گفت تو سوره یه نمیدونم کدوم سوره قرآن حرف این بابا یه جای اشاره شده، من والله قسم اینو تا رو ندیده بودم، بعد رفتم دیدم آره جایی که حائلی بین بهشت جهنمی ها هست و اینا اونا رو میبینن دیدم اشاره شده. این که گفتن خدا چرا وجود نداشت چرا فلان نداشت، ببین ما اونا همه اونجا زجر میکشیدن، تمام اونا اونجا به خود میپیچیدن. میمون و خوک و سگایی بودن که اونجا صداشون اصلا شبیه آدمی زاد نبود، جیغاشون مثل جیغای آدما نبود. اونا به نوبه خودشون خدا رو صدا میزدن. چرا؟ چون اونجا تمام وقتی شما وارد میشین، مثلا خودم که اونجا یادمه من تمام علوم عبر بودم، از هر چیزی اطلاعات داشتم و هر چیزی همه چیز برام آشکار بود، خلقت خدا برام آشکار بود. الان به هر چی نگاه میکنم فقط گریه میفته، اما نمیدونم اینا انگار تو ذهنم ورش داشتم، مثل که من میدونم این چیه، میدونم چرا خورشید اینجوریه، میدونم چرا این درخت اینجوریه. میدونی اونا صدا میزدن، این آدما اینا خدا رو صدا میزدن، اما چیزی که دیگه اونجا براشون واضح بود شناخته شده بود و بهش رسیده بودن که اصل موضوع رو واقف شده بودن، اون موقع صداش میکردن. اما یه ندایی میومد، ببین این ندا یه مفهومی که همه اون میلیاردها آدم میفهمیدن که شما تو دنیایی که بودیم، اول همین الان حالم بچه، تو دنیایی که زندگی کردی، تو عمری که بهت دادیم، بعد این همه نشونه و معجزه و کتاب و این همه اسم و این همه معارف و این همه اسم خدا چه جای زندگی تو بود؟ خدایی که تو بخوای از یه انگشتر بیش کمتر دوستش داشته باشی، کدوم خدا؟ تو کدوم خدا رو داشتی که الان همون بیاد کمکت کنه؟ میگه این خدا بوده، میگه این خدا رو تو پرستش کردیم. اصلا بعضی هاشون بودن فقط همین به وجود خدا فقط واقف بودن، اما هیچ دستوراتش انجام نداده بودن.
هیچ این که بعضیا گفتن اینا مثلا جمهوری اسلامی آورده پولش داده، ببین هر چی دوست داره بگه، مثلا برای مهم نیست. خب فقط اینو بدون، هر کی که از دوران حضرت آدم زندگی کرده تا این الان بدون یه ولی، یعنی یه پیام، این ولی منظورم ولی فقیه نیست که اون آدم میاد میگه فلان، که نه، یه ولی اون یه از طرف خداوند بوده برای راهنمایی یا بشارت اون انسان‌های اون دوره. اینا نسبت به اون به هیچ عنوان اصلا نه ارادت داشتن، نه محل اذیت، آزار، توهین، تمزل بهش کردن. خب کدوم خدا؟ خدایی که تو اصلا نه قبولش داشتی، قبولش هم داشته باشی، کاراش انجام ندادی، اون دستوراتش انجام، حالا چیه داری صدا میزنی؟ خب باید ببین ما این دنیا رو با خودمون میبریم. من هرچی که تو وجودم بودم، من خاطراتم، حسام، خشمم، نفرتم، کینه‌ام، خودپسندیام، تمام خاطراتم، تمام دینم، هر چیزی که بهش اعتقاد دارم اونجا بردم. نه دیگه بدنم، نه دیگه مالم، نه بچم، نه پدر، نه مادر، هیچ چی دیگه اونجا هیچ اثری نداره. خدا اینجا برات چیه؟ خدا برات تو دنیا هر جوری همونجا کمکت میکنه. اگه خدا را اینجا در همین حد که یه چیزی اون بالا هست که داره اینا رو اداره میکنه، میدونی کارت آقا ببین من خواهر من خیلی سخته، خیلی سخته، چون دیگه ببین دیدگاه خودت اونجا به دادت میرسه، تو اینجا رو داری برای خود میبری اونجا. ببین چیه باید اینجا درست کنی که به خودت ببری؟ به امام حسین، به خداوندی خدا، نه من جایی نه دیپلم ردیم، نه جایی رفتم، نه کلاسی رفتم، من نه قیفم این صحبت ها میخوره، نه کسی اینا رو بهم یاد داده، نه احتیاج دارم بیام تو مجازی منو کسی ببینه. من به اصلا هیچ جور راضی نبودم، اما خب نمیدونم چرا با اینا رو بگم. حالا هم که گفتن از بس دیدم کامنت داده بودم بیا بازگو کن، اون برای من واقعا درده، برای من جز این که توهین بشنوم، فوش بخورم، پیام بدن، زنگ بزنم، مسخرم کنم، فکر کنن چی داره، من برای چی بخوام بیام این حرفا رو بزنم؟ من دیدم بعضیا قضاوت میکنن، آقا قضاوت کن، داری کار منو راحت میکنی. اگه قضاوت منو کردی، اگه به من توهین تو ذهنت کردی، تو به من مدیونی، تو رو خدا نمیگذره، یعنی جایی نگرت میداره تا منو ببینی اما حلالیت بگیری، بفهم چی تو ذهنت حتی میاد. این دنیا خطرناکیه از نظر من هزاران بار گفتم کاش برنگشته بودم همونجا که یه عنایتی بهم شد. چرا من اومدم؟ متوجه آقا؟ مثلا یا یه گناهی بود که انجام این مشروب خوری که الان میبینم بابه. خب کسایی که مشروب میخورن چه کم چه زیاد، خب ببین تو اون صحرا طرفا نه کسی عذابش میکرد، نه چیز، یه تشنگی که مثال اصلا مثلش وجود نداره، تمام وجودش فکر کن مثل یه آهک خشکیه که تشنه یه قطره آبه، میتونی برهوت میدوید و زج میکشت جیغ میزد دنبال آب بود، سراب نشونش میدادن، به مشقت خودشو میرسوند، از جمله خودم بهش که میرسیدم نگاه میکردم تا میخواستم بخورم ببینم چرک و خون و کثافت و میخوردی و تازه میخوردی بیشتر تشنه‌تر میشد، عذابش هم باید میکشید. این یه دونه. ببین من این که گفتن همه چی دیدم و هر کاری کردم و بعضی گفتن تو میخوای بگی مثلا تو یه خلافکاری استر کنی، نه بابا من این چه حرفا چیه؟ من هر چی فکر کنی که از نظری که گناه باشه رو اومدم از غیبتش اول گفتم، اول کار تا اون کفاری که کلا هیچ جوره یعنی به وجود خدا اعتقاد نداشتن، آتئیسم میگن چی میگن الان، تا اونجا را گفتم. میدونی من نیومدم همه رو بگم، من یکی گفتم از اوله که آخر گفتم آدمی که بخواد به خودش بگیره تغییر کنه آقا میکنه دیگه، هر کی هر چی میخواد بگه. فقط من میدونم هست، من اینا رو دیدم، سختم برام با اینکه باز دیدم اینا رو رعایت کنم، اما من آدمی زادی، من نمیتونم معاشرت با کسی نکنم، نمیتونم معامله با کسی نکنم، خیلی کارم سخت. یعنی تو مدام باید متوسل به خدا باشی، مدام فقط باید عاجزانه بخوای که توی مسیر و اونجا تازه فهمیدم نماز که میگن نماز بخون یعنی آقا نماز دول و راست نیست. نماز یعنی تو روز چند رکعت بیفته دست پا خدا که خدایا منو تو اون راه رو مستقیمت قرار فقط بده، منو از اونایی نباشم که بهشون غضب تو هست، من از اونها قرار نده، منو تو یه راه راست بذار که مورد شفاعت قرار بگیرم، مورد رحمتت قرار بگیرم.
خودت منو ببخشی، خودت یه کاری کنی کار من حل بشه. میگه من اصلا نمازم به چشم میاد، نماز من و تو یه نوعی آقا هیچ فایده ای نداره، هیچی. تو مثل اینه که یه قطره ای داری خدا به یه اقیانوس نزدیک میکنی. فقط هم باید این تو این سجده ها رو فقط باید بگی خدایا ما رو ببخش، واقعا استغفار کنی. استغفار واقعی هم عملیه، به حرف نیست. من خودم دیدم، هم اثرش رو دیدم، هم انجام که دادم تا دیدم چقدر برکات برام داره، چقدر از نظر روحی، چقدر از نظر اینکه مصمم بشم به یه کاری که نکنمش، چقدر تاثیر داره. اما این تاثیرات رو حس میکنم اما نمیبینم. و یه مسئله دیگه که آقا شایان خواستم بگم خیلی هم مهمه. من یه سری افرادی رو دیدم اونجا که وای به حالش، یعنی هر چی که تو این دور زمونه دارن مردم میگن، از این حکومت میگن، از ظالم میگن، آقا بهت بگم تمام دنیا و کار به ایران نداریم و تمام دنیا حاکماشون چه کم چه زیاد، چه مثلا 90%، چه 10 توشون فساد بود. خب و اونا مسئول بودن، اونا حالا غیر اونا ببین مسئولا کسایی که گفتم کار مردم ها راه نمیندازن یا ظلم میکنن به هر حالی بیت المال اون اوضاعش خیلی خرابه. مثلا من افرادی رو دیدم که اینا تو کل تاریخ که خداوند اصلا ادیان الهی ها پیامبرا رو اصلا اوورد که دین رو رواج بده، اینا افرادی بودن منحرف. یعنی چی؟ یعنی تو هر ادیانی دیدی انحرافاتی هست، یه قبیله فرقه ای هست. ببین اینا خب همشون یکی بودن، یعنی انگار یه شاخشون فقط درست بوده، تمام اینا رو باید بریزم همه یه جا توی گودال. و این گودال چی بود؟ این گودال پر از ماده مضاد، پر از آتش، مردابی بود که دست و پاتوش میزد. و چی جوری بودم؟ ببین من به قشر خاصی نه توهین میکنم نه مثلا، من میگم هم خوب هم بد هست. خب از سرانه مملکتمون بگیر، بد و خوب داریم، آخوندش بگیر، صوفی ها رو بگیر، درویشاشون بگیر، نمیدونم هر هدیانی که انحرافات میدونیم توشون هست، یه سری هاشون که اونها هم بعضی هاشون هم میشن اینا رو جمعشون کرده بودن توی گودالی. ببین اینا دست و پاشون فلج بود، اینا وجودشون پر آتش بود، ثانیه به ثانیه زجرشون انتها اصلا میسوختن، دوباره همون میسوخت، پود میشد دوباره همونجور. بعد اینا بدنهاشون فقط نگاه کن میفهمیدی که این انسانه، اما خب شبیه به اولاغ، یعنی کسایی که دین خدا رو به بازی چه گرفتن، به خاطر دین خدا برای خودش احترام طرف خریده بود. خب احترام خریده بود، اون چیزی که سرش میذاشت مثل عمامه که اصلا اعتقادی بهش نداشت و اون پولی که تو اون راه در می آورد براش ارزش داشت. احترامی که طرف به خاطر خدا و اهل بیت و یه دینی داره به تو میذاره، آخه تو خودت اصلا چیزی نیستی آخه بخواد وجود تو رو واکنه برای همیشه کثافت خالی. به خاطر خدا بهش احترام میذاشتن. آقا شایان لباس مرتب شیک مؤدبانه با وقار میومده، اما وجودش سوء استفاده بوده، تمام وجودش سوء استفاده بوده از آدما که یه پولی، حالا یه شهرتی، یه مقامی، یه چیزی، اما دین رو به بازی گرفته بود. این از همه بدبخت‌تر بود. اینا خود جهنمی آقا شایان، اون امامه بوده، شال بوده، هرچی که دیدی اون رهبراشون سرشون میذارن، مخصوصا کسایی که انحرافات صوفیه داشتن و یه سری از همه آخوند و خودمون. خب که اینا نمیگم همه، با بعضی ها خوب و بد داریم، چون من میدونستم همه نیستن، همه بودنشون مثلا میشد به فهمی یه قشه همشون بدن، اما اینجوری نبود، بینشون بود. خب اینا نسبت به خود افراد جهنمی اون شال امامه‌ای بوده، هرچی بوده، اینا با کثافتا، با فضولات براش درست میکردن رو سرش، عورتش پیدا بود خجالت میکشید و میزدنش، با همون کثافات میزدن، مسخرش میکردن. این آدم به حدی مغرور، به حدی احترام کاذب برای خودش خریده بود، اونم به خاطر که خدا، به خاطر لباس پیغمبر. خب اینو خارش کرده بودن، میچرخوندنش و فقط توهین، یعنی این حاضر بود 1000 بار بمیره فقط اینو مسخرش نکنه. با نگاهشون اینو سوراخ میکردن.
این اوضاع فوق، یعنی من خودم با نگاه کردن این گفتم بابا این چقدر بدبخته. بدبختی که میگن یعنی اصلا این دیگه چقدر بیچاره بوده که با چه چیزی سوء استفاده کرد. والا من مثلا من خودم بودم اومدم یه مالی ازش طلب کردم، تو اومدی خدا رو دین خدا رو بازی کردی برای فلان کار، در به در بود، بیچاره بود، محزون بود. اصلا نمیشه تعریف که بدبختی این آدم ها. یکی و دو تا نبودن، انحرافات زیادی تو این فرقه آمد دیدم همشون 2-4 بودن. دین خاصی مذهب خاصی رو نمیگم، تو همشون بود، یعنی همشون یکی یه نمونه رو داشتیم. اینجوری بگم اینا من واجب دونستم بگم. صرفا این که یارو مثلا آخونده یا یارو مثلا درویشه یارو مثلا عارف فلانه اینا مهم نیست، برو ببین چی کار داره میکنه. و از این موقع میدونی کاراش هم خوبه با همه مردم تاییدش میکنه، اما اون نیته که این داره برای چه کاری اینو میکنه باز اونو خدا میدونه اونجا بی حیثیتش میکنه. و اون انسان تو وجودش فقط بخواد این براش خیلی دردناکه که بی آبرو بشه. این تو دنیا خیلی آبرو خریده. میگه هر کسی از یه چیز خیلی میترسه، یکی از بی آبرویی میترسه، یکی از بی پولی میترسه، نمیدونم یکی هر چی تو دنیا یه چی میترسه دیگه. درسته اون افرادی که دین رو به بازیچه گرفتن، احترام به قول حالا یا فالوور گرفته، دور و برش گرفتن، بهش حال میدن، نمیدونم بالاش میبرن، اینا خارش میکنن اونجا، اونا بی حیثیتش میکنن اونجا، تو مرداب تو کثافت قرارش میدن، میچرخوننش. اونم کسایی که خودش 100 پله بدترن، تازه بهش زخم زبون میزنن، چیز بهش پرت میکنن، خار خفیف و بدبختش میکنن. این مسئله رو من باید میگفتم، حالا دیگه نمیدونم چه بازخورده داره دیگه. خب دانیال بگذاریم بریم سراغ مرحله بعدی. رسیدی به یک دشتی که اون نور حقیقی اون دشت از 2 نفر داشته ساطع می شده. آقا بذار بگم، ببین این دشتی که میگم دشت نبود، در اعماق جهنم که بخوام مثال براتون زدم تو اون جلسه بعدی که نمیگم برین خودتون یه بار دیگه گوش کنه کسی نیده، تو همون اوضاعی که گفتم داشتم عذاب میکشیدم، با اینکه تازه یه مقامی والا کنار من بود، اون عذاب به حدی زیاد بود. نه اینکه من کافر بودم، نه، من داشتم یه کافر رو میدیدم، من با دیدن اون، با کارایی که اون کرده، با اثری که اون گذاشته داشتم عذابی میکشیدم که اصلا انگار تمام عذابا که خودم کشیدم تازه پیش اون چی نبود. و این یه جا اگه توجه کرده باشین گفتم یا آقایی بود دورش جمع شده بودن و یه پرچمی بالا بود. ببین این فضا متعلق به اون جهنم نبود، این فضا دوراندازی بود که جهنمیا باید به عنوان مجازات اونا میدیدن. این هم نعمات بهشت بود، هم قصرهای بهشتی بود، هم نور پروردگار بود، بزرگی خود خدا، محبتی که نسبت به کل اون بهشتی ها داره، نعمتهایی که بهشون داده، اصلا وجودش که خودش چقدر نورانی، چقدر با محبت و عظیم اگه عظیم بودنش اصلا در موردش فکر میکنم مغزم سوت میکشه بعضی موقع که اصلا چی بود این. کاش من یه بار دیگه حتی میمردم، کاش میمردم فقط یه بار فقط همون احساس فقط داشتم، یه بار دیگه همون نور، همون بزرگی یا همون عظمت ها یه بار از دور حتی تو جهنم حتی ببینم. یعنی تا این حد بگم. ببین بعضیا گفته بودن خب خدا چرا اونجا نه؟ ببین خدا بود اما بهشون نداها میرسید که اصلا شما این خدا که الان داره مردی حالا فهمیدی یا این برا تو نبوده، تو یه خدای دیگه داشتی، تو پولت خدات بود، تو بچت خدات بود، تو پولت خدات بود، تو شهرتت خدات بود، تو چیز دیگه یا میپرستیدی، تو خدا برا تو یه ماکت بود، خدا برا تو یه چیز دکوری بود، مثل همون قرآنی که گوشه خونت دکور داره خاک میخوره. کی وادش کردی که بخوای دستوراتش انجام بدی بعد خدا براش ندای میمد که ساکت شین؟ یعنی شما اصلا لیاقت ندارین اسم خود پروردگار رو به زبون بیارین، چه بسا که اینقدر مقام والایی داره که شما اینقدر بی ارزشین که باید
در گرفتاری خودت باشی، تو خودت جهنمی، تو خودت عذابی، هم برای خودت هم برای دیگران. و اون شخصی که بهت گفتم خیلی اوضاعش بد بود، این در دسته یهودی ها، من تیکه به تیکه تمام این آدمایی که دسته بندی بودن اما همشون یه جا بودن پیدا بود که این اصلا کافر محض بود. این اصلا درسته یهودی بود، یهودی خوبم ما داریم، اما اون یهودی کافر بود و خودشو یه سری آدم دیگه یه تشکیلاتی درست کرده بودن، یه مسیری درست کرده بودن که تمام جهنمی و توف مینداختن بهش، تمام بدبختشون رو زیر سرمون میدیدن. یعنی حد چی بهت بگم، تو یه گودالش کرده بودن با 1000 تا زنجیر به گردنش، اینو بسته بودن میکشیدن. این فقط ببین این غرورش و خشم بسیار زیادی داشت، بسیار زیاد. یعنی این غرور و خشم و غضبی که تو وجود این شخص بود، کبری که تو وجودش بود، اصلا بهت بگم تو هیچ بنده‌ای تو خدا نیست، انقدر این حوضاش خراب بود. و این اصلا بو کثافت، یه بوی بین مردار و دفن و کثافت و عرقات بهت بگم بود مدفوع، بو میداد، بو کثافت میداد، بو لجن میداد، ازش فرار میکردن، از دور سنگش میزدن. یعنی هر کی باز دوباره مثلا چجوری بهت بگم، بعضیا که خیلی اوضاعشون خراب بود و اونا مقصر میدونستن، یعنی حیف مثلا گفتن این فلان، اما اونجا اینجوری نیستا. اونجا همه چی برای همه روشنه، اون تو رو لعنت میکنه تو اونا میکنی، اما میدونی که اون اولی بوده که این دومینو رو این زده شروع کرده این بازی ها، اون سر دست این جریان بود. خب و این دشتی که میگی جدا نبود آقا، یه نوری بود، یه دریچه‌ای بود که ما یه حائلی بینش بود، اصلا نه داخل هم بودن نه یه جا بودن، فقط دیده میشد، دست نیافتنی بود، حسرت بود. خب اون افرادی که بهت گفتم دوری آقای جمع شده بودن، خب که پرچم که میگم لباس رزم، یعنی آماده، کسی کی پرچم مثلا بلند میکنه برای یه کاری، برای که یه کاری بخواد بکنه یا جنگی بخواد، یه همچین چیزی به من مفهوم شده بود. درسته این آقا کناره آقا امام حسین که بود، من اصلا به خاطر اون تشه به مفهومش این بود که تو اصلا آقا شایان اگه به من یه خونه خوب میدادن، خب یه ماشین خوبم میدادن، پولم به میدادن، بعد می اومدن گفتن امام زمانی وجود نداره یا امام زمانی وجود داره، بیا بخواین بیاد فرجی بشه که بیاد، من برام دیگه حتی خیلی هم اینجوری هم دیگه همونا میخوای. آقا تو اگه یه خونه خوب داشته باشی، یه مال خوبی، هر دغدغه‌ای که داره رفعشه، تو وجود اونا اصلا خلأشو نمیتونه حس کنی. بعد من میدیدم این آقا با یه جوری گره خورده با آقا امام حسینه و اون افرادی که دورش هستن و چشم ازش بر نمیدارن، فقط بهش نگاه میکنن دنباله اینا که ببینن اون فقط لبش چی تکون میخوره. خب اینا آماده بودن انگارا باید برگردن. و اینجاش برا من خیلی سنگینه که من از اون روز تا فهمیدم وای امام زمان که میگن، امام زمان وجودش اون بود که دیدم و اون وجود، ببین آقا شایان خیلی تنها بود. فقط دلخوشیش به شهداست، اینو بهت بگم، دلخوشیش فقط به شهداییه که هستن، اونم تو رکاب اهل بیت، مخصوصا آقا امام حسین شهید شدن و انگار اونا یارایان که اون باش ارتباط دارن، خیلی با کناره اینا یه ارتباط ملموسی با هم دارن، ارتباط عمیقی با هم دارن و انگار قراره اونا بیان، یه همچین حسی داشتم. یعنی یه شخصی بود که سر دسته اونا بود، از همه باوقارتر و همهشون زیباتر و با هیبت‌تر، که من بعدن فهمیدم که بابا اون وجود آقا ابوالفضل بوده. اون یکی از کسایی بود که ویژه کنار آقا بود، اون مأمور ویژه‌اش بود، یارش بود، اون انگار باید برگرده. حالا من اصلا نمیدونم یعنی چی، چرا آقا امام زمان که زنده نی، چرا پس کنار امام حسین، اصلا چرا پلو امام حسین باید باشه، چرا این دوتا یکی هن؟ چه ارتباطی بین این دوتاست؟ چرا پس این همه آدم خوب میگه نمیگن تو دنیا، چرا به یکی اینا دل نبسته؟ چرا با شهدا، چرا فقط همه حواسش به امام حسین، چرا کناره اون، چرا رفیقاش مردن به قول یارو شهیدا؟ ما اینجا
کی یار واقعیش کیه؟ من این رو حس میکردم، یعنی که من میدیدم و قشنگ میدیدم و برای این من اونجا بودم که گفتم نسبت به ولی زمان خودشون اونا با مجازات میشدن. من وجود امام زمان اصلا برام تعریفی نداشت، اصلا من گفتم وجود نداره. یه همچه میگه میشه یکی 1400 سال زنده باشه، اینا دروغه، اینا در آوردن فلانه بیساره. میگم اصلا قبول نداشتم و اون آقا زنده است و جا غمش، تنهاییش و چقدر ببین یه مثالی من میزنم. خب اینا از منه مثلا سر پا تقصیر یه خورده به من نگیری، من بذارم خودم خودمونی میگم. خب کفرم هست، اما خب نمیدونم چه جوری بیان کنم وجود اون آقا رو. اگه خدا رو نعوذ بالله بیاین بکنی داخل یه شخصی انسانی، میشه آقا امام حسین، میشه آقا امام زمان. یعنی این، یعنی اون وجوده شاید اون نوری که من میدیدم ازش ساطره و اون نوری که تو عالم هست اینا جنسش یکی بود. اون محبتش یه بی کرام بود، مهربونیش بی کرام بود، بزرگیش بی کرام بود، همه چی صفات خوبه یه انسان در اون انتها نداشت که نداشت. من همیشه با خودم میگم خدا برام یه سقفی داد، میگفتم ته خدا و معجزش اینه که مثلا یه مرد رو زنده کنه، یه مرد فلان کنه. بابا اون وجود مقدس آقا شایان به حدی غریب بود. یعنی من خودم، یعنی چجوری بگم، بدبختی، دربدری، بیکس و کاری، از هر گناهی عظیم‌تر اینکه ایشونو من نشناختم که یعنی اصلا قبولش نداشتم. گفتم بگه اصلا هست که بخواد باشه، اینا دروغه و در آوردن و اون آقا رو من دیدم وجود داره و به خاطری که من اونو اصلا بهش احترامی براش قائل نبودم یا اهمیتی برام نداشت، من لیاقت این که بخوام ببینم چه شکلیه رو نداشتم. هیچ کدوم اهل بیت لیاقت نداشتم بدونم کیه چه شکلیه، فقط نورشون رو از دور میدیدن، فقط وجودشون رو میدن. ببین افرادی بودن دورشون خب که اینا هر کدومشون میتونستن بهترین لذت رو ببرن، اما همه رو ول کرده بودن تو اون بهشت، فقط نگاه میکردن، یعنی اصلا دیدنه شد، چش تو چش شدن باش، هیچی برای اینا دیگه مهم نبود، فقط نگاه به دهنش یا نگاه به وجود مقدسش میکردن و منتظر بودم. من میفهمیدم اینا میان، اینا قراره انگار برگردن. اصلا انگار این زمین آدم رو زمین هیچن، انگار اصلا مردیم ما، اونا زنده، اونا قراره بیان یه کاری بکنن. واقعا این غم داشت، این وجودش غم داشت. من اون حزن و اون ناراحتی و بی کسی رو توش میفهمیدم که زجه میزدم، میفهمیدم که هی به خدا گفتم خدایا من از این وضع نجات بده که حضرت زینبی که من بعد شناختم یه چیزی بفهمم. گفت تو یه چیزی تعادل داره اینا ندارن. خودش کمکم کرد که یادم بیاد. گفت تو یه ارادتی به آقا امام حسین داشتی، انگارا به هم فهمود ببین یکی هن. اصلا همشون یکی هن. نگاه کن تمام آدم خوب همشون مثل یه نوری هن که باز اون امام مرکزشه. تو یه ارادتی به این، تو یه قطره ای میتونی خودت وصل کنی بهش و نجاتت بده. بعد که به خدا التماس کردم، زجه زدم و میفهمیدم خدا اجازه نمیده، نه که نباشه، بود اما اجازه نمیداد. که وقتی اسم آقای امام حسین رو بردم انگار خداوند تازه یه اجازه ای صادر کرد که آقای امام حسین تو اون جمعیت فقط نگاه کن، یه نگاه کنه که یه نگاه کنه که کار تموم بشه. بهش اجازه داد، نه چیزی گفت نه چیزی شنیدم ازشون، نه فقط نگاه، یه نگاه تموم کشید من رو برد. ببین پیش منظورم از آینده، پیشگویی یا بعضی آدم ها رو قبول ندارم به عنوان تجربه گر میاد میگه دروغم داره میگه. اگه تو واقعا تجربه کرده باشی، یکی این که تو رو باید با خودت روبرود میکردن با جنس وجود خودت و عالم معنایی که هست، یا با خودت بگی یا سکراتی که برات به وجود اومده یا اون چیزی که اونجا بوده، تو بیا یه چیزی از آینده بگی. من والا نمیدونم چرا فکر می‌کنم کسایی که بعضی هاشون پیشگویی میکنن دور، اما اینو بهت بگم اصلا برای این من اومدم تو این برنامه. آقا ببین نگاهی که کردم به اون
جمعیت. خب اون اتفاق که انگار قرار بود بیفته و این آقا انقدر تنهاست که دیگه فقط شهدا یا اهل بیتی که از دنیا رفتن فقط همراهیش دارم میکنم. من متوجه شدم یه اتفاقی قراره بیفته که انقدر آمادن و این آمادگی یه چیز عجیبی بود. کسی که حتی پرچمش، لباس رزمش تنشه. یعنی چی؟ یعنی چقدر میتونه منتظر بمونه به قول شما؟ به نظر یعنی تو کسی با که یه لباس رزم توجه تنشه؟ به متوجه شدم که داری با توجه به میزانسن، البته فکر کنم ارتباط ما قطع شد با دانیال. برداشت من از صحبت‌های دانیال این بود که با توجه به میزانسنی که در اون سمت دیده بود، اون که انقدر همه آماده بودن، لباس رسم پوشیده بودن، همه گوش به فرمان بودن، چشم دوخته بودن، در این حالت اضطرار و انتظار بودن، قطع به یقین خبر از یک واقعه بسیار بزرگ داره که قراره در آینده بسیار نزدیک اون رخ بده. حالا برداشت من از جمیع اتفاقاتی که دانیال داره تعریف میکنه، اون خبر بزرگ ظهوره. هیچ برداشت دیگه از این میزانسن، از این دکوپاژ، از این صحنه آرایی از ذهن من بر نمیاد. حالا نمیدونم دانیال خودت نسبت به این بله بله. ببین چیزی که مثلا من اینجوری گفتم بگم نسبتت چیه؟ بله بله. ببین ببین تمام دیده این که میگم من یه چیزی اونجا دیدم، ببین من اون فضا رو فهمیدم، اونو به انتقال دادن، درکش کردم، جنسش از معنا وجود، از جنس معناست. ببین تو هیچ موقع تو نمیتونی از یه چیزی ترسیده باشی ترسره بیای مثال بزن. اون ترس تو چشیدی، با وجوده چشیدیش. خب اون اتفاق که من دیدم اونجا داره، اون آمادگی، اون پرچمایی که آماده وایسادن، اون لباسا، اینکه دور تمام اون نعمت ها رو ول کردن. چرا فقط باید گوش بزن؟ چرا دوره این دوتا شخص مقدس که به منم فهمونده شد که این دوتا، چرا پس آقا امام حسین، آقا امام زمان، چرا انقدر کنار، چرا اصلا انگار یه پیکرن؟ چرا کسی که من اینا رو متوجه می شدم، کسی که تو دوره آقا امام حسین کشته شده، شهید شده، انگار اصلا یه کاری یا نکرده، انگار تازه شهید شدنش اجازه بهش دادن که بیاد تو این رکابر یه موضوع دیگه بخواد یه جهادی بکنه. متوجه اینا از این جنس بود، از این جنس مفاهیم بود. میدونستم اصلا، به خاطر همین اومدم گفتم، من حسم میگو این که اصلا به من اجازه داد برگردم، من میدونستم کارم تموم. من اول اون مصاحبه گفتم ورود به اون فضا، من کارم تموم شده دیدم. این گوش چشمی که به من کردن که من فقط بیام، من تا یه چند سال فکر می‌کردم برای خودمه. حالا اسم از خواب و رویا نمیارم، اسم از خیلی حس نمیارم، اما به همه یکی انگار همیشه میگفت تو باید اینا بگی، هر جوری هست بگو، تو باید اینا رو بگی که ته ته این ماجرا، ته ته این عذابا، ته ته این ماجرا قبول نداشتن یه شخصیتیه که هر کسی تو دنیا تو هر دور زمانی میتونسته اینا تجربهش کنه. و تویی که تو این دور زمان این آقا زندگی کردی، نسبت بهش انقدر بی تفاوت بودی، خب نگاه کن، ببین باقیه رو نگاه کن چه به سرشونه، ببین دیگه تموم شده، مردن، چقدر دوست داشتن اگه زنده بودن فلان کارو میکردن. الان تو برگرد بدون یه من هنوزم آقا ارتباط بین آقا امام حسین، آقا امام زمان اصلا نمیتونم درک کنم. این جفت یه پیکرن، جفتشون انگارا در یه راستاین، با اون که اون آقا شهید شده و این آقا زنده است. چه ارتباطی بین اینا میتونه باشه؟ چه جوریه که یه زبونم قاصره ازش؟ اصلا این چه مفهومی داره؟ چرا پس تو دنیا کسی چرا با اینقدر غریب باشه که بخواد با فقط با جدش، با اون افرادی که از دنیا رفتن ببین اون ارتباط اینجوری نبود که اون آقا مرده باشه و نه، اون آقا، اون نور، ببین جنسی از نور خدا بود. دیدی تو وادی حق و ناس گفتم خدا بود، نورش رو حس می‌کردم، وجودش رو حس می‌کردم.
از اون جنس بود. ببین کسی که از اون جنسه یعنی احاطه. خود حضرت زینبی که من بعد فهمیدم از همین جنس بود. یعنی اصلا عوالم برای من و تو یه انسان مانه، برای اونا هیچ مانعی نیست. اونا تو مشتشونه، همه چی اصلا به فرمانشونه. اصلا اون بهشتی که من اونجا دیدم در مقایسه با اون نور و اون زیبایی پاداشه، اصلا چی بهت بگم، جایگاه بی ارزشی میشه گفت نسبت به اون انسان. خیلی ارزشش بالاتره حتی بهش بود. این دیده من چجوری به کسی بخوام بفهمونم؟ آقا سخته برام. من فقط خودم به شخص خودم از موقعی که حالیم شد که اصلا چی بود چی شد و الان باید چی کار کنم، ثانیه این نیست که از فکرش بیرون نیام. خدا شاهده، به والله قسم همیشه اشک تو چشم، اصلا تا یادش میفتم. اصلا این تجربه رو اومدم این که اصلا به خودم اجازه میدم اینا رو بگم، همش به خاطر که انتهاش اون نور رو دیدم. اون برا من یه تسکینی که میتونم این فشار رو تحمل کنم که آخرش برسم به اون دیده. چون حتی یادش میفتم که اون چه وجود مقدسی بود. اصلا میگه میشه از جنس خدا بود، یعنی اصلا انگار یه تیکه از خود خدا بود. اما خب فرقش اینه که اون نور بی نهایت بود اما این شبیه به انسان بود. متوجه آقا؟ ببین فقط صحبتایی میدونم که یه میکنی اتفاقی افتاد. دانیال، ببین اهل روزه بودی دیگه، قطعا رفتی توی روزه نشستی. اه، همه ما اینجوریم دیگه، از بچگی توی هیئت رفتیم، حتی اونی هم که با نرفته شما با روزه رو آقا تلویزیون بوده. شنیدیه، من روزه رو دیدم. خب همون، ببین چیزی که الان تعریف کردی یه رابطه اینا مستقیم تمام الان توابیر داره. خودمه. خب میدونم، اینا رو من متوجه میدونم آقا، شدم. فقط در همه حد حساب کن که من میگم نوری دیدم سبز بود، نوری دیدم بی انتها و مهربان و بزرگ بود دیگه. از ببین این چه جنسی بود، چه حسی داشت، من چی حسی دارم ازش میگم. اینا تعابیر من آقا، کسی نیاد ببین بگه اینا دانیال، من اینو توهمات اینا. کاملا متوجه شدم. می منظورم چیه؟ ببین اون چیزی که الان تعریف کردی و من تصویر کردم و قطعا مخاطبام دارن اون رو تصویر میکنن، خیلی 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 شبیه به واقعه کربلاست، جایی که امام حسین تک و تنها ایستاده در اون صحرا و داد میزنه هل من ناصری انصارانی، هیچ کس نیست ما رو یاری کنه، و برمیگرده به سمت کوفه، از هانی کمک میخواد، از مسلم کمک میخواد، و اون ارتش، اون سپاه کثافت روبرو، چیزی که ما شنیدیم یه مسخره میکردن اونجا حضرت آقا رو که ببین به چه روزی افتاده، ببین دیگه انگار نمیتونه خوب فکر کنه، ببین داره از مرده ها دیگه مثلا کمک میخواد. و چیزی که تو داری الان تعریف میکنی دقیقا نسبت امام زمان به ما، که آقا انگار این آقا الان داره میگه هل من ناصری انصارانی، کسی نیست ما رو یاری کنه. این آقا الان در وادی که تو بر ما تصویرش کردی از شهدا داره یاری میگیره. و واقعا چقدر ما میتونیم پست و حقیر باشیم، چقدر میتونیم پست و حقیر باشیم که در حد یه 2 دقیقه شب صحبت نکردن با ایشون وقت نذاریم. چقدر ما میتونیم پست و حقیر باشیم که این کوچکترین کار ممکنه رو انجام ندیم، حتی با کلام، یعنی به ظاهرترین شکل ممکن خودش. یعنی واقعا ناراحتم الان واقعا ناراحتم، از خودم هم ناراحتم. یعنی من الان اومدم یه رسالتی واسه خودم ایجاد کردم و دم به دقیقه هم داریم میگیم آقا ظهور نزدیک، ظهور نزدیک. آقا ظهور میتونست 20 سال پیش اتفاق میفته، میتونست 50 سال پیش اتفاق بیفته. چرا اتفاق نیفتاده؟ چون این سری مقدماتی داشته که افرادی که در اون زمان زندگی میکردن نیومدن اون مقدمات رو به نوعی اجراییش کنن. و ما الان میتونیم، یعنی به این محبتی که الان ما داریم
اینه که ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. بابا به خدا کاری نداره. من یه دوستی دارم دانیال به اسم کیسان البته اسم حالت مستعارشه. چند شب پیش داخل کانال خودش اومد گفت آقا بیایم حالت استغاثه ایجاد کنیم، بیایم و 1 ساعت معین بیایم این دعا رو بخونیم. خب و 2-3 شب بچه ها خوندن، 3مین شب مثلا همه یادشون رفته بود. بابا چرا باید همچین اتفاقی بیفته؟ چرا ما باید یادمون بره؟ بابا مگه چقدر مهمه؟ مگه این دنیا واقعا چقدر مهمه؟ چقدر اهمیت داره؟ ناراحتی پاس نشدن 1 چک، 1 روز، 1 هفته، 1 ماه، 1 سال. ما داریم در رابطه با فرازمان صحبت میکنیم، داریم در رابطه با فرامکان صحبت میکنیم، داریم در رابطه با اون به اصطلاح هدف اصلی خلقت داریم صحبت میکنیم. چون تمام خلقت به هر حال به هر نوعی قائلن که آقا قرار 1 شخصی بیاد و ما رو نجات بده. یعنی حتی همون کسایی که قائل نیستن به هیچ خدایی هم به 1 منجی قائلن که آقا 1 منجی میاد و ما رو نجات بده. ما چه خوشحالیم که این منجی رو داریم و چقدر ندانم کاریم که در حد 2 دقیقه شبها حتی نمیاییم باهاش صحبت کنیم و اون خواسته خودمون رو ازش بخوایم که باور کنید میشه، باور کنید میتونه اون اتفاق بزرگ در زمان ما بیفته. کما این که با توجه به اتفاقاتی که در حال حاضر تو همین سال 1404 مهر ماه داره میفته، میتونه شرایط ظهور برای ما فراهم باشه. کاش بیایم همگی با هم دیگه از امشب، از این لحظه‌ای که داریم این ویدیو رو نگاه میکنیم، دم شما گرم که دارید نگاه میکنید. میتونستید برید 1000 تا ویدیوی دیگه نگاه کنید ولی اومدید دارید این ویدیو رو با این تایم طولانی نگاه میکنید. همگی با هم دیگه بخوایم این شرایط رو آماده کنیم برای این خبر بزرگ. خیلی طول میکشه. صحبت در مورد این چیزا گفتم خیلی ساعت تا طول میکشه. باز من خیلی چیزا رو میگم که برای خودم اتفاق افتاده بود و خودم درگیرش بودم و گفتم که میدونم خیلی هم شاید درگیرشن، اما خب برای کسی که بخواد تلنگری بشه همین وجوده یکی مثل مکه بیا رو دوربین بگه یه چیزی من از اون دنیا دیدم به خاطر غیبت فلان، این تو رو باید بهش یه ترسی به دلت راه بندازه. ولی ما دقیقا رسالتمون همین بوده، دقیقا بیم همین نکات رو بازگو کنیم. حالا هفته گذشته در اصفهان که مهمون شما بودیم و حالا من در شمال، شما در اصفهان. این موقع شب چون خیلی دیر وقت دیگه، الان ساعت 1:01، خب فردا بری سر کار. نشستیم دور هم دیگه داریم این محتوا رو به اصطلاح ضبط میکنیم که چی این سوال خیلی مهمیه که چی. بابا به خاطر اینی که اون اتفاق بزرگ بیفته. ببین داره از چی صحبت میکنه؟ داره از حضور امام حسین در کنار امام زمان داره صحبت میکنه. خب ما بارها به ما این مفاهیم گفته شده که آقا کشتی نجات امام حسینه، اما امام زمان 1 سری قاعده و قوانین برای خودش داره و هر کسی نمیتونه با این قواعد همراه بشه مگر اینکه خودش رو اصلاح کنه. خب از خودمون شروع کنیم دیگه، از خودمون شروع کنیم و با این کشتی هم سفر بشیم. ببین این کشتی چه من و تو سوارش باشیم چه نباشیم راه خودش رو میره. چه خوبه که ما سوار این کشتی بشیم و این نشه که بخوایم به اصطلاح جا بمونیم. دانیال ما خیلی وقتتو گرفتیم، خیلی ممنونم ازت که ما رو همراه ما بودی. آیا سخن پایانی، حرف پایانی، نکته چیزی که جا مونده باشه برای پایان این برنامه داری؟
نه داداش، فکر میکنم دیگه بیش از این نگم بهتره. از اون وقایع و از اون سکرات، از اون عذابا دیگه کفایت میدونم که داره دیگه در همین حد. اما انتهاش مثلا به خاطر اینکه این دیده حالم آخرش چقدر چیز منقلب شد، من حتی خواستم با برنامه رو ضبط کنم، گفتم آخرش میشه اون تایم به ما اجازه نداد من اون فضای اون نور اون آقا رو بخوام واز کنم که چی بود، کنار کی بود، چه اتفاقی بود، اصلا اونا کی بودن، چه حسی به من انتقال این منو اصلا سوق داد که یه بار دیگه بخوام با صحبت. خیلی ممنونم ازت، متشکرم. ممنون از بچه‌ها که لایک کردن و بچه‌ها که قرار لایک بکنن و سابسکرایب ما یادتون نره. کامنت بذارید، ما تا جایی که سعی داریم به کامنت ها پاسخ میدیم و بهتون قول میدیم همه کامنت ها خونده میشه، حالا چه منفی چه مثبت، به هر حال که چه کسی که سوال دارن. و یک بار دیگه اون نکته رو که اولش گفته بودم من باز هم تکرار بکنم، عزیزی از آمریکا کمک کرد به واسطه دانیال، ما 5 نفر رو فرستادیم کربلا تو همین یک هفته و چقدر خوب میشه این راه رو بخوایم ادامه بدیم و کسی که نرفتن کربلا، حالا اون چیزشو ندارن، اون به اصطلاح بودجه سفر رو ندارن یا تا الان شرایطی برشون پیش نیامده که این سفر رو برن، اگر کسی هستش که دوست داره بانی بشه و این کار رو انجام بده، داخل تلگرام میتونه به من پیام بده، من وصلش میکنم به دانیال و حالا اون به هر شکلی که خود دانیال جو معین میکنه. آقا ما حالا زیاد این مسئله میگم، زیاد روی این مسئله کمک کردن و این چیزا زیاد برام چیزی نداره. ببین هر کسی میتونه اصلا خود جداگونه بره این کارو انجام بده. این یعنی جبری نیست که ما بخوایم انجام بدیم، تو خودت میتونی این کارو انجام بدی. دقیقا. یه نکته دیگه هم هستش، ما به هر حال سفرهای مختلفی میریم برای ضبط برنامه‌های مختلف و بچه‌ها که دوست دارن توی این راه کنار ما باشن، حمایت کنن، باز هم میتونن داخل تلگرام به من پیام بدن و همراهیمون کنن. به هر حال سفرهایی که میریم هزینه بره و خیلی هم البته کمک میکنن به صورت هفتگی یا ماهانه کمک میکنن، ولی خب باور کنید که ما برای با کیفیت تر شدن برنامه ها در سطح جهانی حتی نیاز داریم به کمک شما. همونطور که میدونید هفته گذشته که ما ویدیو دانیال گذاشتیم، خیلی از بچه‌هایی بودن که فارسی زبان نبودن و از کشورهای مختلف برنامه رو دیده بودن، به خود من پیام میدادن و لذت برده بودن با اینکه خیلی از مفاهیم رو نمیدونستن. در این حد، در این سطح، در این کلاس ما خدا رو شکر داریم تاثیر میزنیم. خیلی ممنونم که تا الان کنار ما بودید. حتما برنامه رو لایک کنید، دیدن این دوتا ویدیویی که اینجا براتون گذاشتم رو اصلا از دست ندید، ببینید. قسمت اول برنامه دانیال رو قطعا اینجا میذارم، ببینیدش تا انتشار یک برنامه دیگه. خدا نگهدار.